همه چیز از یک محله امن توی نیویورک شروع شد. شنن با درایورش مایکل رفته بود پیش یکی از کلاینتاش و قرار بود یک شب تقریباً لاکچری رو با اون آقا بگذرونه. میرسن به محل زندگی کلاینتش. مایکل مثل روال همیشگی پایین خونه منتظر شنن میمونه. چند ساعت میگذره اما خبری از شنن نمیشه. به جاش یک مرد با قدم‌های تند به ماشین مایکل نزدیک میشه. این خیلی عجیب بود چون مایکل منتظر بود بعد از گذشته چند ساعت شنن رو ببینه و نه یک مرد غریبه رو. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیب‌تر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستان‌های هیجان انگیز و واقعی علاقه دارید میتونید همین الان چنل رو سابسکرایب کنید، جمع ما رو بزرگتر کنید و زنگوله کنار رو هم بزنید که وقتی من ویدیوی جدید میذارم ازش زودتر از همه مطلع شید. اوکی گایز، من خیلی وقت بود میخواستم برم سراغ این پرونده و سال هاست پیگیر این کیس هستم، اما خب به تازگی خیلی چیزها داره مشخص میشه و واقعا زودتر از این نمیشد تحقیقاتش رو کامل کرد. مجبور بودم صبر کنم از طرفی انقدر این پرونده پیچیده است، مظنونهای مختلف داره، حرف و حدیث راجبش زیاد شده، حواشی داره که میدونید جمع‌آوری اطلاعات واقعا سخت بود. اینکه بدونم کدوم اطلاعات واقعیه، کدوم اطلاعات شایعه از کدوم نامعلومه و بتونم همه اینها رو برای شما دسته‌بندی کنم که شما بدونید چی 100% درسته، چی مثلا فقط در حد شایعه است. بعد این مدلی بودم که هر چند هفته یک بار میرفتم از منابع مختلف باز سرچ میکردم، مطالعه میکردم، اسکریپت رو ادیت میکردم و یک جوری بود که این کیس رو هر بار میخواستم ببندم میگفتم خب دیگه الان دیگه کامله. بعد دلم نمیومد، میگفتم نه آخه هنوز دادگاه ها مثلا شروع نشده، نمیدونم هنوز جواب فلان چیزا مشخص نشده، بذار یه ذره دیگه صبر کنم. خلاصه لانگ استوری شورت، توی پرونده امروز باید تمام حواستون رو بدید به من چون هر جزئیاتی مهمه. میدونم انقدر گلید که همیشه با 99% حواستون میشینید و پرونده ها رو با دقت گوش میدید، اما امروز 100% حواستون رو میخوام. کیس امروز یک عالمه پیچیدگی داره که میخوایم یکی یکی همشون رو با هم پاسخ بدیم، حلشون کنیم، مقتولین رو با هم بررسی میکنیم، مظنونین رو بررسی میکنیم و البته قاتل رو. قصه شنن گیلبرت از اون مدل داستان هاست که انگار از دل یه فیلم جنایی بیرون اومده. شنن یه دختر باهوش و زبل بود، اما یه ریسکی موو مسیر زندگیش رو عوض کرد. حالا اون ریسکی مووش چی بود؟ اون به عنوان اسکورت شروع کرد به کار کردن. اسکورت به فردی گفته میشه که در ازای پول برای همراهی، صحبت یا گاهی خدمات جنسی با دیگران وقت میگذرونه. حالا تفاوت اسکورت با سکس ورکر چیه؟ اسکورت ها معمولاً توی رده VIP سکس ورکر هستن و همیشه هم کارشون فقط خلاصه نمیشه در سکس و روابط جنسی. ممکنه مشتری فقط بخواد که این اسکورت همراهیش کنه توی یک رستورانی، سر یک دیتی، سر یک میتینگی. ممکنه بخواد این اسکورت فقط همراهش باشه، یه حالتی که مثلا هم صحبتش باشه، از تنهایی در بیاد، اصلا این اسکورت براش برقصه بدون اینکه منجر بشه به سکس. ممکنه به یه شام دعوتش کنن، میدونید فقط حرف بزنن، با هم معاشرت کنن، وقت بگذرونن. اما گاهی هم سکس میتونه بخشی از این قرار باشه ولی نه همیشه. اما خب سکس ورکرها مستقیم خدمات جنسی ارائه میدن دیگه، پس این تفاوت این دوتا. حالا یه چیز دیگه که راجع به اسکورت‌ها میخوام بهتون بگم و توی این پرونده مهمه. اسکورت‌ها معمولاً از طریق ایجنسی و یا سایت‌های خاص رزرو میشن. اسکورت‌ها معمولاً نرخ‌های بالاتری دارن. مثلا اگر یک نفر بخواد با یک سکس ورکری وقت بگذرونه، حالا چه خدمات جنسی ازش بگیره چه حالا هر کار دیگه‌ای، مبلغ کمتری رو باید بده. اما اگر میخواد یک اسکورت استخدام کنه، خب پول بیشتری باید پرداخت کنه. کار اسکورت‌ها یه جورایی کار لاکچری و پرایوت حساب میشه. اما شنن با ایجنسی کار نمی‌کرد و سبک کاری شنن این مدلی بود که پولش رو باید با یک نفر دیگه تقسیم می‌کرد، یعنی فقط پای خودش وسط بود و یک نفر دیگه. همون کسی که توی اینترو ازش صحبت کردیم، مایکل پک، که درایورش بود. قرارشون هم این بود که 1/3 پول
پول بره تو جیب مایکل و 2/3 برسه به خود شنن و یه جورایی ناعادلانه به نظر میرسه، چون همه کار و ریسک گردن شنن بود. مایکل فقط به عنوان یک راننده میبردش خونه کلاینت، توی ماشین منتظر میموند، بعدش هم برش میگردوند و خب چرا بابت یه همچین کار ساده‌ای باید 1/3 درآمد رو بگیره؟ اصلا با مشتری ها حرف نمیزد، فقط میشه گفت نقش یک محافظ ساکت رو داشت. شاید فقط برای اینکه در این حد که مطمئن شه شنن سالم و زنده از خونه اون کلاینت میاد بیرون. همین. حالا اگرم زنده نیاد بیرون، خب دیگه فقط باید مثلا با پلیس تماس بگیره، بگه که یه نفر دیگه از تو این خونه نیومده بیرون یا مرده. حتی نمیتونم به مایکل بگم مثل بادیگارد شنن داره عمل میکنه. نه. خانواده شنن از شغلش خبر داشتن، اما به جای اینکه سرزنشش کنن یا شیم بهش بدن، از ته دل نگرانش بودن و نه از اون نگرانی های کلیشه‌ای که ای وای خاک به سرمون الان آبرومون میره که دخترمون داره به عنوان اسکورت کار میکنه، بلکه واقعا میترسیدن برای شنن اتفاقی بیفته. بارها بهش گفته بودن ول کن، ولی خب شنن همیشه با خونسردی جواب میداد ماما نگران نباش، همه چی امنه. من خیلی حواسم جمعه، سرم به کار خودمه، هیچ وقت های نمیشم، هیچ وقت درانک نمی کنم، همیشه با حواس جمع میرم، پولمو در میارم، بعدم برمیگردم. در حال حاضر این بهترین راهیه که من بتونم بدهی‌هامو پرداخت کنم و خب بعد از اینکه بدهی‌هامو پرداخت کنم شاید بتونم برگردم دانشگاه. و من یک چیزو باید اینجا بهتون بگم. ببینید کیس امروز از اون کیسایی نیست که ما راجع به دهه 70 و 80 و 90 و اینا صحبت کنیم و کیس امروز توی سال 2010 در جریانه. حالا یکم عقب‌تر یکم جلوتر، یعنی به تاریخ الان مال 10-15 سال پیشه و خیلی دور نیست، مال 30 سال و 40 سال و 50 سال پیش نیست و این خیلی ناراحت کننده است که دولت‌ها در همه جای دنیا یک زندگی برای آدم‌ها ساختن که خیلی‌ها فقط برای اینکه بتونن وام‌هاشون و بدهی‌هاشون رو پرداخت کنن، فقط برای اینکه بتونن خیلی ساده برن دانشگاه، باید سراغ شغل‌های پر ریسک و پر خطر برن. حالا برگردیم به شنن. یک فرق مهم بین شنن و بقیه اسکورت‌ها بود. اونم من عقب‌تر اشاره کردم. شنن بدون حمایت هیچ ایجنسی کار میکرد. حالا این فرق چرا مهمه؟ ببینید ایجنسی ها درسته که یک درصدی میگیرن، حالا من نمیدونم دقیقاً چند درصد میگیرن، ولی درصد پایین نیست، مثلا در حد 2-3 درصد نیست، حداقل 10-20 درصد به بالا فکر میکنم. اما معمولاً نقش یک سیفتی نت رو دارن. ایجنسی ها کلاینت ها رو بررسی میکنن، ورود و خروج رو چک میکنن، حتی مطمئن میشن که اون اسکورت دزدیده نشه. ولی خب شنن تنها بود و قرار بود همه چیز رو خودش هندل کنه تا اینکه ما برسیم به شب اول می سال 2010. اون شب شنن یک اوت کال دریافت میکنه. حالا من تفاوت این اوت کال و این کال رو هم بهتون توضیح بدم. اوت کال یعنی کلاینت درخواست میکنه که اسکورت بیاد به مکانی که خود کلاینت مشخص کرده. حالا میتونه خونه کلاینت باشه، میتونه یک هتلی باشه، میتونه آفیسش باشه، هر جا، برای ارائه اون خدماتی که کلاینت از اسکورت میخواد. این کال یعنی کلاینت میره به محل اسکورت، مثلا خونه اسکورت، یا اگر که اون اسکورت یک هتلی رزرو کرده و خب توقع داره که کلاینت بیاد به مسیر اون، لوکیشن اون. مسیر چیه؟ لوکیشن. مسیر رو در واقع بیاد تا برسه به لوکیشن. دختر تو از الان سوتیات شروع شده دیگه، تا آخر کیس میخوای چقدر سوتی بدی؟ گفتیم شنن اوت کال دریافت کرده بود، پس باید خودش میرفت به لوکیشن کلاینت. اسم این کلاینتش جوزف بروور بود. سر مبلغ $450 توافق کرده بودن. مثل همیشه مایکل پشت فرمون میشینه، نیمه شب شنن رو میرسونه دم در خونه جوزف. شنن میره داخل که سرویسش رو انجام بده. همه چیز آروم و حساب شده به نظر میرسید، چون این بار مقصدش یک محله بسته و امن توی لانگ آیلند بود، جایی به اسم اوک بیچ. اگه قرار بود یه شب اسکورت بودن بدون خطر رو شنن سپری کنه، همین امشب بود. اوک بیچ، لانگ آیلند، نیویورک، دیگه از اینجا امن‌تر کجا؟ و چرا محله ها مهمه؟ چون وقتی که یک اسکورتی به یک محله، حالا مثلا چه میدونم پرخلاف یا سطح پایین میره، با خودش این فکر رو میکنه که شاید کلاینت من هم خیلی کلاینت درست حسابی نیست که داره تو همچین محله و نیبرهودی زندگی میکنه. اما وقتی کلاینت ها از محله های درست حسابی باشن، خب امنیت هم میره بالا. هم مایکل و هم شنن خیالشون کاملا راحت بود که اوکی امشب از اون شبای کاملا بی دردسره، چون محل زندگی کلاینت خیلی جای خوبیه. زمان میگذره. 3 ساعت گذشته. الان مایکل هنوز تو ماشین منتظر شنن نشسته و یهو در اون خونه‌ای که خونه کلاینت بود و شنن رفته بود داخلش باز میشه.
اما شنن از اون در نمیاد بیرون. جوزف کلاینت شنن کسی بود که با سرعت یه جورایی حالت قدم‌های تند نیمچه دویدن میاد به سمت ماشین مایکل. صورتش حالتش یه جوری بود که انگار یه چیزی شده و این خیلی برای مایکل عجیب بود، چون معمولاً کلاینت ها اصلاً کاری با درایورها یا حالا واسطه ها ندارن، چه برسه به اینکه خودشون مستقیم یهو برن سمت اون واسطه یا درایوره. درایورها، ایجنت ها یا به قولی پیمپ ها معمولاً یک قانون نانوشته‌ای برای خودشون دارن، یعنی بین خودشون با کلاینت ها، اونم این که خودشون رو نامرئی میکنن، اصلاً کاری به کلاینت ندارن، کلاینت هم کاری با اونا نداره. و این برای مایکل خیلی عجیب بود که جوزف اومده سمت ماشین و قصد داره انگار با مایکل صحبت کنه. وقتی میرسه به مایکل، تو چشای مایکل نگاه میکنه و خیلی مستقیم بهش میگه که بیا ببرش بیرون. مایکل خیلی گیج بود، چون نه تنها این کار از سمت یک کلاینت خیلی عجیب بود، بلکه جوزف داشت میگفت که توی مایکل بیا و شنن رو از خونه من ببر بیرون. مایکل با تعجب از ماشین پیاده میشه، وارد خونه میشه. همینطوری که داشت میرفت با خودش فکر میکنه که شاید شنن مواد زده، های شده و خب جوزف نتونسته هندلش کنه، برای همین اومده هم من کمک گرفته. اما وقتی وارد خونه میشه و فضا رو میبینه که اصلا داستان یه چیز دیگه است، عجیب‌تر از اون چیزیه که فکر میکرد. شنن با ترس و شک به دوتاشون نگاه میکرد. با یه صدای لرزون بهشون گفت شما دوتا با هم دستتون توی یه کاسه است. شما دوتا میخواین منو بکشین. هم جوزف و هم مایکل تمام مدت با خودشون فکر میکردن که شنن تحت تاثیر مواد مخدر دچار پرانویا شده، ولی خب اتفاقهای اون شب چیز ساده ای نبود. هر چقدر به شنن میگن که شنن ولکن بیا بریم، مثلا تو بددل شدی، چرا داری اینجوری رفتار میکنی، چرا داری اینجوری حرف میزنی، فایده نداشت و شنن در نهایت با 911 تماس میگیره. ما تماس 911 زیاد با هم بررسی کردیم، اما به نظرم تماس پرونده امروز میتونه یکی از ترسناکترین بخش‌های پرونده‌های جنایی باشه. حالا تماسو براتون میذارم و یک هشداری بدم، در انتهای این تماس شنن جیغ میزنه. اگر که دوست داشتید مثلا صدای حالا اون دیوایسی که دارید باهاش ویدیو رو میبینید رو کم کنید که اذیت نشید. اما دلیلی که میگم این تماسه که یکی از عجیب‌ترین و ترسناک‌ترین است، به خاطر این جیغ و فریاد و مثلا حالا صحبت‌هایی که داخلش میشه نیست، به خاطر اون وایب خاص و عجیبیه که این تماس داره. ببینید من این تماس رو over شنیدم و واقعا وایبش برام تغییر نمی‌کرد. یه جوریه، یه فضایی تو خودش داره. اون حالت صحبت شنن که یه مدلی انگار میدونه قراره یک اتفاقی براش بیفته، میدونه که امشب داره آخرین شبش رو توی این دنیا میگذرونه، ولی هیچ دلیل و مدرکی نداره، هیچ حرف منطقی نمیزنه. State police. Yeah, there's somebody after me. I'm sorry? There's somebody after me. There's somebody after me. Where are you, ma'am? I don't know. Okay, what's talking? What's talking? No. Yeah, what's talking? No. No, stop, no. All right, what's the matter? Are you okay? What are you going to do? What are you going to do to me? You freaking down. Come on, let's go back to Manhattan, all right? Please, get me out of here, Lace. You're a part of this all along. I have Manhattan just now. Why are you calling me by my name? Why? شنن توی یک محله امن و کاملا خانوادگی در لانگ آیلند با پلیس تماس میگیره. با چند تا از همسایه ها حرف میزنه، در خونه ها رو میزنه، کمک میخواد. اما قبل از اینکه پلیس برسه دود میشه میره هوا. بعد از اون تماس عجیبش با 911 دیگه کسی نمیبینتش. توی تماس 911 مدام تکرار میکرد که یه نفر دنبالمه. اپراتور سعی میکرد که لوکیشن شنن رو بفهمه، ولی شنن خودش هم نمیدونست دقیقاً کجاست. و توی این تماس صدای جوزف و مایکل هم شنیده میشد. توی اون تماس هر سه تاشون داشتن با هم بحث میکردن، کلکل میکردن یه جورایی. ولی خب متاسفانه بیشتر حرفای این دوتا مردها واضح ضبط نشده. مجید دلبندم. صدای این دوتا مرد مبهمه، فقط گاهی اوقات کلماتی مثل نه، وایسا، نکن، همچین چیزایی شنیده میشه. از حرفهای شنن توی این تماس اینجوری به نظر میرسه که شنن حس کرده یک نقشه شومی براش کشیده شده. چندین و چند بار از مایکل خواهش میکنه که سوار ماشین شن و ببرتش به خونه و مایکل هم اوکیه، میگه باشه بیا سوار شیم، اما همزمان با شک و ترس از مایکل میپرسه میخوای منو بکشی؟
واقعا میخوای منو بکشی؟ تو دستت با این کلاینت جوزف توی یک کاسه است. و مایکل اینجوریه که واقعا داری منو میترسونی شنن، فقط بیا با هم بریم خونه. بابا منم تازه این جوزف رو دیدم. چی داری میگی؟ مطمئنی حالت خوبه؟ اما شنن مدام مایکل رو متهم میکرد که تو خودت هم بخشی از این نقشه هستی. شنن یه حالتی داشت که انگار بین ترس و بی‌اعتمادی گیر افتاده بود. نمیدونست به کی پناه ببره. حتی به مایکلی که چند وقتی بود داشتن با هم کار میکردن هم اعتماد نداشت. این تماس 911 خیلی طولانی بود. نمیدونم 10 دقیقه 15 دقیقه یه همچین چیزی. ولی خب من بخش‌های مهمش رو براتون گذاشتم. چون همونطوری که گفتم صحبت‌های نامفهوم توش خیلی زیاد بود. یه نکته دیگه هم که توی این تماس 911 به چشم من اومد و میخوام بهتون بگم این بودش که شنن یهو با یک عصبانیت و ترس از مایکل میپرسه که چرا اسممو گفتی؟ اسم واقعیمو چرا گفتی؟ اصلا تو اسم واقعی منو از کجا میدونی؟ و این حرف چرا عجیبه؟ توی دنیای اسکورت ها استفاده از اسم واقعی اون شخص اسکورت جلوی کلاینت یک خط قرمز بزرگه. اسکورت ها همیشه با اسم مستعار کار میکنن و وقتی مایکل جلوی جوزف اسم واقعی شنن رو صدا زد یه حالتی بود که یک وزنه دیگه به بددلی های شنن اضافه شد. انگار تمام هشدارها داشتن توی ذهنش فریاد میزدن که آها ببین مثلا این اسم تو صدا زد، مثلا یه هدفی داشته. اون لحظه حالتی بود که من دیگه به هیچ کس نمیتونم اعتماد کنم، نه به کلاینتم، نه به مایکل که درایورمه و نه حتی به خودم. و بعد درست وسط تماس یک صدای جیغ شنیده میشه و صدای دویدن. شنن شروع میکنه به دویدن با تمام وجود. از جلوی خونه جوزف فرار میکنه، از کنار 4 یا 5 تا خونه میگذره. صدای دویدنش، نفسهای تندش و فریادهایی که گاهی به گوش میرسن همشون توی این تماسش با 911 ضبط شده. و شنن با وحشت از جلوی در خونه ها رد میشه و دنبال کسی میگرده که بتونه کمکش کنه. میره جلو در خونه یکی از همسایه‌ها، یک آقایی بوده که همسایه‌ای به اسم گاس کالتی که در رو باز میکنه. شنن در حالی که همچنان تماس 911 رو قطع نکرده جلوی خونه این همسایه است. گاس نفس زنان وحشت زده و از این مرد کمک میخواد. گاس تلاش داشت که شنن رو آروم کنه، ازش میپرسه چی شده؟ کی دنبالت کرده؟ اما خب صداشون خیلی توی تماس 911 واضح نیست. و شنن فقط چند لحظه جلوی در خونه گاس میمونه. قبل از اینکه این مرد بتونه هر واکنش دیگه‌ای نشون بده، دوباره شنن پا میذاره به فرار. از جلوی خونه گاز هم فرار میکنه، به دویدن ادامه میده، چند تا خونه دیگر رو رد میکنه و یه حالتی بود که انگار هیچ جا در این محله یا در این دنیا برای من سیف نیست. There's a young girl about 14 years old running around here screaming and there's some guy trying to follow her. The girl is about 14 years old, got blonde hair, very small. در کنار این که خود شنن با 911 تماس گرفته، چند تا همسایه دیگه هم همزمان با پلیس تماس گرفتن و این رفتار شنن رو داشتن گزارش میدادن. همشون به پلیس زنگ زدن، دارن میگن که یک دختری خیلی عجیب در حال فرار کردن، خیلی ترسیده و پلیس همینطوری داره از همسایه‌های مختلف یک تماس مشابه رو دریافت میکنه. بعد از اینکه از جلوی خونه گاس دور میشه، فرار میکنه، خود گاس هم با 911 تماس میگیره، تماسی که براتون گذاشتم. توی اون تماس میگه که یک دختر خیلی جوونی حدوداً 14 ساله در حال داد زدن و فریاد زدنه و داره فرار میکنه، خیلی وحشت کرده، ترسیده. ولی واقعیت اینه که شنن 14 ساله نیست و 23 سالشه. فقط چون خیلی کوچیک و لاغر بود به نظر خیلی سنش کمتر میومد. شنن حدود 148 سانتی متر قد داشت، وزنش کمتر از 45 کیلو بود و ازتون میخوام که به قد و وزن شنن و جثه کوچیکش توجه کنید، چون ما جلوتر با چنین جثه هایی بیشتر کار داریم، با زنهایی که مثلا قدشون یک مقدار کوتاه یا لاغر اندامن. گاز حتی توی توصیفش به 911 میگه که این دختر خیلی کوچولوئه، مثل دختر بچه است که داره با وحشت فرار میکنه، ولی خب شنن واقعا دختر بچه نیست. بعدش توی جمله هایی که داره به پلیس میگه یه چیز دیگه میگه که واقعا وایبو خیلی فریکی و ترسناکتر میکنه. میگه که یک مرد هم با SUV دنبال شننه. خب ببینید اون مردی که با SUV دنبال شننه obviously مایکله، داره تلاش میکنه که به شنن برسه، داره تلاش میکنه که ببینه شنن بلای سر خودش نیاره. اما اینو ما میدونیم از بیرون صحنه چطوریه.
یه دختر خیلی لاغر که شبیه یک تینیجر میمونه با موهای بلاند داره تو تاریکی شب وحشت زده فرار میکنه، فریاد میزنه، کمک میخواد از همه و یک مرد خیلی آروم با یه SUV داره دنبالش میکنه. خب همسایه ها که چیزی از این دوتا نمیدونستن و صحنه‌ای که میدیدن واقعا شبیه یه تیکه از فیلم ترسناکاست. و چه اون همسایه هایی که شنن رفته دم خونه‌شون، چه اون همسایه هایی که شنن نرفته دم خونه‌شون، همشون دارن با 911 تماس میگیرن. شنن همچنان در حال فرار کردن، میرسه به یک خونه دیگه، خونه یکی از همسایه ها به اسم باربارا. با دستپاچگی و وحشت به در میکوبه. باربارا یک خانم میان سال بود و خیلی میترسه. نمیدونست این وقت شب کی داره به پشت در خونش میکوبه. فقط میدونست که صدا و حال و روز اون کسی که پشت دره خیلی وحشت زده است، ترسیده. از اون طرف چون یک زن تنها بود جرئت نمیکنه که در خونه رو باز کنه. فقط به سرعت تلفنشو برمی‌داره، با 911 تماس میگیره و توی تماس میگه یه زنی داره در خونمو میکوبه، میگه توی خطره، ولی من خطری نمیبینم که دنبالش باشه. ما توی یک محله بسته و امن زندگی میکنیم. من نمیتونم بذارم بیاد تو. منم تنهام. از یه جایی به بعد صدای کوبیده شدن در همسایه ها قطع میشه. تماس هاشون هم با 911 تموم میشه. تماس خود شنن هم با 911 قطع میشه. پلیس خودش رسونده به اون محله بظاهر امن، اما هیچ ردی از شنن پیدا نمیکنه. انگار شنن هیچ وقت اصلا اونجا وجود نداشته. شنن غیب شده بود و بعد از اون شب هیچ کس دیگه شنن رو زنده ندید. خب دخترها، تمام چیزایی که تا اینجا براتون تعریف کردم فقط مقدمه بود و ما خیلی با هم توی این پرونده کار داریم. همونطوری که گفتم کیس امروز بسیار سنگین و پیچیده است و تمام این اتفاقها رو تعریف کردم تا برسیم به اتفاقهای اصلی پرونده. Obviously الان اصلی ترین مظنونهای پلیس مایکل و جوزف هستن. من براتون این بخش از تحقیقات پلیس رو چی میگن مثلا کوتاه میکنم. آره، دنبال کلمه کوتاه بودم. اینکه پلیس چجوری باشون بازجویی انجام میده، اونا مثلا چه حرفایی میزنن، همه اینا رو میذارم کنار، چون حالا خیلی مهم نیست. فقط در این حد بهتون بگم که این دو نفر برای مدت زیادی مظنون اصلی پلیس بودن، اما بعد از تحقیقات زیاد پلیس میفهمه که نه جوزف و نه مایکل هیچ کدوم اون شب در ناپدید شدن شنن دست نداشتن. اما این گم شدن شنن، این اتفاق شروع یه زنجیره عجیب و ترسناک از اتفاقهای دیگر. وقتی که دنبال شنن بودن توی همون منطقه، توی باطلاق‌ها و اطرافش یکی یکی جسد پیدا کردن. 11 تا جسد پیدا شد. بازم ما داریم راجع به چه سالی صحبت می‌کنیم؟ راجع به سال 2010 و نه مثلا 1950 و اینا. وضعیت جسدها افتضاح بود. بعضی از اجساد برهنه بودن. بعضی‌ها داخل کیسه‌های کنفی رها شده بودن. بعضی از اجساد تیکه تیکه شده بودن و تیکه هاشون این ور اون ور بود. بعضی‌ها هم فقط یک اسکلت ازشون باقی مونده بود. بعضی از این زنها تازه کشته شده بودن، بعضیاشون سالها قبل. با پیدا شدن هر جسد انگار یک تیکه دیگه از یه پازل ترسناک رو پیدا می‌کردن و همه بلا استثنا یه چیز توی سرشون اومده بود. با نگاهشون به همین حرف رو می‌زدن، اونم این که اینا کار یه قاتل زنجیره‌ایه. اینا کاره یه سیریل کیلره. حالا میخوام داستان این که چطوری به خاطر مفقودی شنن پلیس و آدم‌ها به این اجساد رسیدن رو براتون تعریف کنم. باید یک چند ماه بزنیم جلو از اون شبی که شنن مفقود شد و اون تماس‌های وحشتناک رو با 911 گرفت. چند ماه بزنیم جلو، رسیدیم به دیسمبر 2010. خب خانواده شنن خیلی داشتن فعالیت می‌کردن، تلاش می‌کردن که دخترشون رو پیدا کنن و همه جا اطلاع رسانی می‌کردن که مثلا این عکس شنن، اگر جایی دیدینش خواهش هم به ما بگید و این حرفا. برای همین اخبار مفقودی شنن پخش شده بود و یه جورایی ترند بود، مخصوصا برای کسایی که توی اون مناطق زندگی می‌کردن. بریم سراغ یک آقایی به اسم جان مالیا که داشت کنار اون جاده‌ای که اسمش اوشن پارک وی بود قدم می‌زد. جان با سگش بلو رفته بود تا قدم بزنه و حالا سوای این که هدفش این بود یک پیاده روی با سگش داشته باشه، این هم توی ذهنش مونده بود که چند ماه پیش یک دختری توی این مناطق مفقود شده. با خودش این فکر رو می‌کرد حالا که من دارم قدم میزنم، خب بیکار نباشم، این ور اون ورم بگردم، شاید ردی، نشونی، وسیله، چیزی از این دختر ببینم یا شاید بدتر از همه جسدش رو پیدا کنم. گفتیم جان داشت کنار یک جاده‌ای به اسم اوشن پارک وی قدم میزد. خب اسم این جاده یه جوریه که وقتی یکی میشنوه فکر میکنه قراره یک منظره رویایی ببینه، یک جاده طولانی با ویوی دریا و موجهایی که به صخره‌ها میخورن.
بالاخره Ocean Parkway. ولی واقعیت خیلی فرق داره. اون جاده یه مسیر دراز و صاف توی لانگ آیلنده با دو طرفی که پر از علف‌های زرد و خشک شده که هر کدوم تا 12 فوت قد دارن و رفتن بالا. جاده از اون جاده هایی نیست که راست و چپش پر از سبزی های سرزنده مزارع باشه. جاده یک آرامش طبیعی و طبیعت رو نداره. توی اون جاده همه چیز مرده به نظر میرسه. یه حالتیه که حتی اگه از ماشین پیاده شی و بخوای بری سمت دریا، باید از بین تمام اون نیزارهای بلند رد شی، نیزارهایی که تا بالای سرت اومدن. یک عالمه علف به پوستت میخوره، علف‌هایی که باعث خراشیده شدن پوستت میشن و خب خیلی راحت میتونی گمراه شی. مخصوصا اگر جهتیابیتون خوب نباشه، واقعا میتونید اونجا گم شید. با وجود اینکه فکر میکنی یه طرف من دریاست، یه طرفم جاده است، پس سیفم. نه، ممکنه گیر بیفتی و این رو هم در نظر بگیریم اونجا پر باطلاقه. بذارید اینجوری بهتون بگم که بهتر بتونید تصویر سازی کنید. اونجا یه جورایی شبیه یک مزرعه بزرگ ذرته ولی بسیار بیروح و مرده. علف‌های خشک شده‌ای که وقتی بهشون نگاه می‌کنی حس مرگ بهت میدن تا زندگی و لذت بردن از طبیعت. و ما گفتیم اون روز دیسمبر بود، دیسمبر 2010 و همه جا سرده. یک لایه نازک از یخ و برف روی زمین نشسته. آسمون کاملا خاکستری، آفتاب توی آسمون نیست و کلی بخوام بهتون بگم از اون روزاییه که من خودم اصلا دلم نمیخواد با سگم برم قدم بزنم. ولی سگ جان از اون سگای آروم نبود. بلوی عزیز خیلی شیطون بود. از این سگایی بود که بسیار انرژی بالایی داره و نمیتونه یک روز رو از خونه بیرون نره. باید بره، باید انرژیش رو خالی کنه. این رو هم راجع به بلو بگم، یک سگ قوی و پر انرژی بود که منطقه رو اونجا رو مثل کف دستش، کف پنجولاش بهتره بگم میشناخت. باز در پرونده های جنایی ما به سگ و گربه میرسیم و من چشام قلبی میشه. یعنی من دارم برای شما تعریف میکنم ولی همزمان این پنجولای بلو داره میاد تو ذهنم، پنجولای پاستیلیش، و اصلا دور شدم از پرونده جنایی. از اون جایی که بلو کل اون منطقه رو میشناخت، جان هم بهش اعتماد کامل داشت و وقتی با بلو بود یک حس امنیت و آرامشی داشت. هیچ وقت نگران این نبود که نکنه من مسیر رو گم کنم. بلو سگ جان همینطور که داشت بین نیزارها میچرخید و بو میکشید، یه لحظه مکث میکنه. جان فکر میکنه که مکث کرده به خاطر اینکه میخواد دستشویی کنه، ولی بلو خشکش زده بود. همونطوری که وایساده هیچ تکونی نمیخوره و فقط دماغش داره کار میکنه، تکون میخوره، گوشاش صاف رفت بالا. جان ساکت و بی حرکت وای میسته، به رفتار بلو بیشتر دقت میکنه و بعد از این ریاکشن بلو فوری متوجه میشه که تغییر حالت سگش برای چیه. این تغییر انرژی برای جان آشنا بود و فقط یک معنی داشت. قلب جان شروع میکنه به تون تون زدن. چون ببینید بچه‌ها، بلو فقط یک پت بامزه نیست. بلو سگ جسدیاب آموزش دیده جان بود و اون روز قرار بود یک جسد پیدا بشه. بله، بلو یک جسد پیدا کرد و چند لحظه بیشتر طول نکشید تا کل اون منطقه تبدیل شد به یک کرایم سین بزرگ. ماشین‌های پلیس یکی یکی می‌رسیدن. افسرها با یونیفرماشون می‌دویدن توی نیزارها. تیم‌های جنایی پشت سر هم میومدن. بازپرسای قتل همه اومده بودن، به اون نقطه سرازیر شده بودن. حالا چرا این همه هیاهو؟ چون چیزی که کشف شد نه فقط یک جسد، بلکه 4 تا جسد بود. 4 تا زن، همه به وضوح خفه شده بودن، همه برهنه بودن و توی کیسه های کنفی پیچیده شده بودن. به این 4 زن بعدها لقب گیلگو 4 رو میدن. یعنی مثلا 4 تای گیلگو یا همچین چیزی. اما نکته عجیب، هیچ کدوم از این اجساد متعلق به شنن نبودن، در حالی که اصلا اون روز جان با بلو رفته بود که در کنار پیاده روی شاید بتونه یک نشونه‌ای یا جسد از شنن پیدا کنه، در حالی که همه پلیس ها توی اون منطقه اومده بودن به امید اینکه حداقل ما بتونیم جسد شنن رو پیدا کنیم. ولی خب به یک کابوس بزرگتر برخوردن و اینا همه تازه شروع ماجراست. تنها طی چند ماه مردم لانگ آیلند فهمیدن که دارن با یک قاتل زنجیره‌ای زندگی میکنن بین خودشون. اونم نه توی یک شهر دور افتاده، بلکه درست بین خودشون توی لانگ آیلند، همون جایی که بچه‌هاشون بازی میکنن، همون جایی که سگ‌هاشون و پت‌هاشون رو برای پیاده روی میبرن، همون جایی که از فروشگاه‌هاش خرید میکنن. قاتل همونجا بود، بین مردم عادی، و شاید حتی به خیلیاشون سلام هم کرده بود. حالا بیایید اجساد رو یه بررسی بکنیم با هم. 11 دیسمبر 2010
جسدی که بلو پیدا کرد جسد یه زن جوان بود. برهنه بود، خفه شده بود و توی یک کیسه کنفی بود. 13 دیسمبر 3 تا جسد دیگه کشف شد. همشون زن بودن، همشون خفه شده بودن، همشون قداشون کوتاه بود، یعنی زیر 150 سانتی متر بودن و همه داخل کیسه های کنفی. خب این 4 تا جسد همون گیلگوفور بودن. تا اینجا شد 4 تا قربانی دیگه، اما تموم نشده. 20 مارچ 2011 فقط یک جمجمه، دستها همراه با ساعدها پیدا شدن. یه جسد دیگه بود، تیکه تیکه شده بود و درست نزدیک همون محل قبلی پیدا شده بود. این جسد قربانی 5م بود. 4 اپریل 2011 3 تا جسد جدید کشف شد. یکی از این اجساد که فقط قطعات بدن بود و یک جمجمه بریده شده. یکی از این اجساد جسد یک کودک تازه متولد شده بود و این کودک جسدش توی یک پتو پیچیده شده بود و اون یکی یک قربانی آسیایی آمریکایی بود و الان تعداد اجساد رسیده به عدد 7. 11 اپریل 2011 دوباره 2 تا جسد تیکه تیکه شده پیدا شد. در مجموع توی فقط 5 ماه 10 تا جسد کشف شده به جز جسد شنن. و تصور کنید اون روزا توی لانگ آیلند زندگی می‌کردین. اصلا یک وایب عجیبی بود. تو اون زمانی که اخبار این قتل‌ها پخش شده، هوا سرد، شبا تاریکه، بین همسایه‌هات یک قاتل هست که تو نمیدونی کیه و این قاتل داره اجساد تیکه تیکه شده زن‌ها رو توی نیزارها رها میکنه. نمیدونی به کی میتونی اعتماد کنی و نمیدونی کی ممکنه نوبت تو برسه. حتی بچه‌ها فهمیده بودن که یک چیزهایی داره اتفاق میفته. من چند تا مصاحبه میدیدم از آدم‌هایی که توی اون سالها کودک بودن و الان سنشون بیشتر شده. میگفتن که ما دقیقاً نمیفهمیدیم موضوع قتل یعنی چی، مثلا قتل‌های زنجیره‌ای یعنی چی، اما میدونستیم یک چیزایی شده، یه چیزای ریزی حس می‌کردیم. ساعتی که مردم باید میومدن خونه زودتر شده بود. پدر مادرها مدام با استرس همو نگاه می‌کردن. جلوی بچه‌ها خیلی حرف نمی‌زدن اما خب نگرانیشون مشهود بود. زن‌ها می‌ترسیدن تنها برن بیرون، می‌ترسیدن برن خرید، چون قاتل دقیقاً داشت توی همون منطقه بینشون نفس می‌کشید. پلیس گفته بود قاتل هر کسی که هست قطعاً محلیه. تا اون روز مردم لانگ آیلند در رابطه با قصه های ترسناک فقط تو فیلم ها و کتاب ها دیده بودن و خونده بودن، اما حالا داشتن توی واقعیت بین خیابوناشون، خونه هاشون اینا رو تجربه میکردن. این حس رو میدونستن یک قاتل زنجیره‌ای بینشون وجود داره که یکی یکی داره زنها رو شکار میکنه. این قاتل زنجیره‌ای میره سراغ زنهایی که قدشون کوتاهه، لاغرن و این قتل ها مدلی که اجساد پیدا شدن اصلا نرمال نبودن. قاتل کاملا دقت بالا داشت، بسیار بیرحم بود و تکرار داشت توی روند قتل‌هاش. خب بیایید امضای قاتل رو دقیق تر با هم بررسی کنیم. گفتیم سراغ زنهای جوان میره، قدشون کوتاه، همشون رو خفه کرده. اغلب اجساد برهنه پیدا شدن، توی کیسه های کنفی پیچیده شده بودن و بیشتر اجساد تیکه تیکه بودن. یکی از قربانی ها بچه بود، یکی دیگه تیکه های بدنش پیدا شده بود، یکی دیگه انقدر پوسیدگیش زیاد بود که معلوم بود قاتل قدیمی کاره و اینا همه نشونه یک ذهن مریضه، یک شکارچی بیرحم. پلیس، مردم و رسانه ها همه دنبال یک پاسخ بودن، اونم این که کی پشت این جنایت هاست. چرا این همه زن بدون هیچ ردی ناپدید شدن؟ ما هویتی از این زنها نداریم و مهمتر از همه شنن کجاست؟ شننی که اصلا پرونده این قتل‌ها با گم شدن اون شروع شد، باز شد و چنین فضایی که هیچ کس نمیدونه مظنون کیه، هیچ کس نمیدونه قاتل کیه، هیچ شخصی رو ندارن و فقط یک عالمه جسد با وضعیت وحشتناک دارن. جف چجوری میشه پر از ترس و تئوری. یه عده گفتن کاری کشیشه، یه عده گفتن پای سیاست مداری وسطه. حتی یه سری از مردم رئیس پلیس محلی رو مظنون اصلی میدونستن، چون اونقدر از این آدم رفتار مشکوک، شواهد مهم وجود داشت که باور کرده بودن یا این آدم قاتله یا قاتل 100% بین خودمونه. اما هیچ اتفاقی نمیافته. 13 سال میگذره و توی 13 جولای سال 2023 یک مردی به عنوان مظنون اصلی قاتل زنجیره‌ای لانگ آیلند دستگیر میشه. اولین نکته عجیبی که پلیس راجع به این مظنون میفهمه اینه که توی
سرچ هیستوری گوگلش این آدم یک ابسشن خیلی شدیدی داشت با این قتل‌های داخل لانگ آیلند و تمام مدت داشت این قتل‌ها، اخبار، مطالب مربوط به این قتل رو سرچ می‌کرد و خب این خیلی مشکوکه. ببینید مثال میزنم، خود من کارم ترو کرایمه، یعنی برای پیدا کردن اطلاعات یک پرونده مجبورم تمام منابع رو راجع به یک کیس سرچ کنم، عکس‌ها رو سرچ کنم، ویدیوها رو سرچ کنم، اگر تماس 911 برای اون کیس وجود داره اون رو سرچ کنم و خب یک نفر بیاد سرچ هیستوری منو ببینه تعجب میکنه دیگه، میبینه من همش دارم راجع به چیزهای مربوط به کرایم سرچ میکنم. اما من نوعی فقط در رابطه با یک قتل نمیام تحقیق کنم، راجع به پرونده میرم سرچمو انجام میدم، تموم میشه، بسته میشه، پرونده بعدی. شمایی که فن ترو کرایم هستید همینطور. شاید یک پرونده بیشتر از پرونده های دیگه درگیرتون کنه، بیشتر راجبش تحقیق کنید، مطالعه کنید، ولی تمام مدت فقط یک کیس رو دنبال نمی کنید. اما این آدم، این مظنون، فقط داشت راجب این پرونده چندین و چند سال تحقیق می کرد. بارها و بارها توی گوگل سرچ کرده بود راجب قتل های گیلگو، تمام مستندهای مربوط به این قتل ها رو دیده بود، تمام پادکست ها رو گوش داده بود، تمام وبسایت ها رو خونده بود، نان استاپ، بدون هیچ نفسگیری با یک ابسشن خاصی این کیس رو دنبال میکرد و این یک رد فلگ بزرگه. پلیسای این مدلی بودن که چرا تو داری اینقدر این داستان رو پیگیری میکنی؟ داستانیه که خودت نوشتی؟ و بعد از اینکه پلیس اعلام کرد ما مظنونی رو دستگیر کردیم، همه برگشته بودن به همون سوال چند سال پیش. پس شنن چی شد؟ اگه شنن قربانی این قتل ها نبوده پس کجا رفته؟ چرا اون شب شنن با اون همه ترس و التماس از مردم کمک خواست ولی ناپدید شد؟ چرا اون تنها زنی بود که دنبال جسدش بودن ولی به جای جسد شنن 10 تا جسد دیگه کشف شد به جز خود شنن؟ رئیس پلیس توی یک کنفرانس خبری بالاخره یه چیز رو تایید کرد که همه سالها تو دلشون این موضوع رو حس کرده بودن. رئیس پلیس رسما اعلام میکنه که قاتل زنجیره‌ای پشت این قتل ها بوده. اما چیزی که همه چیز رو از ترسناک به فاجعه بار تبدیل میکرد تماس ها بود. بله، تماس های تلفنی که قاتل با خانواده قربانی ها میگرفت. این تماس ها خیلی چیز عجیبیه توی این پرونده، میخوام بیشتر بهتون بگم. ببینید خیلی از این تماس ها قبل از کشف اجساد گرفته شده بود و همین یه جمله به تنهایی کافیه تا آدم دلش هوری بریزه اگه داره تو اون منطقه زندگی میکنه. خانواده خیلی از قربانی ها ماه‌ها، سالها توی یک وضعیت کاملا بلا تکلیف داشتن زندگی میکردن و به صورت رندم از قاتل تماس دریافت میکردن. خوابشون نمیبرد، زندگیشون کاملا استاپ شده بود و فقط یک سوال توی سرشون بود: چرا عزیز ما؟ آیا عزیز ما فرار کرده؟ واقعا اونجوری که پلیس میگه آره مثلا دختر شما خودش گذاشته رفته یک شهر دیگه میخواد زندگیشو از نو شروع کنه، درسته یا نه؟ شاید اتفاق خیلی بدی براش افتاده و هیچ سرنخی نداشتن. حالا میخوام داستان این تماس‌ها رو براتون خیلی بیشتر باز کنم. یکی از این قربانی‌ها ملیسا بارتلمی بود که جلوتر بیشتر در موردش صحبت می‌کنیم، اما الان میخوام راجع به این بخش تماس‌ها راجع به ملیسا حرف بزنیم. ملیسا یک خواهری داشت به اسم آماندا. تقریباً آماندا تمام زندگیشو وقف پیدا کردن ملیسا کرده بود. بعد از مفقودی ملیسا چند سال بعدی تمام زندگی آماندا فقط شده بود جستجو راجع به پیدا کردن خواهرش. ملیسا یه روز خیلی ساده توی نیویورک ناپدید شد، بدون هیچ رد و اثری، بدون هیچ خدافزی، هیچ نشونه‌ای. با اینکه پلیس گفت آره ملیسا شاید خودش نیویورک رو یا شهر رو ترک کرده و رفته، اما آماندا میدونست که خواهرش اهل فرار کردن نیست. اصلا این دو نفر با هم در حد خواهرهای دوقلو بودن، همه چیز رو با هم در میون میذاشتن. امکان نداشت ملیسا بدون خداحافظی این کار رو بکنه، بدون اینکه تصمیمش رو به خواهرش بگه. آماندا مطمئن بود که یک چیز خیلی بدی، یک اتفاق بدی برای ملیسا افتاده، اما خب مدرکی نداشت و پلیس هم هیچ تلاشی نمیکرد که مدرکی پیدا کنه و آماندا هم بدون مدرک نمیتونست حرفی رو به پلیس ثابت کنه. حالا شما تصور کنید چند ماه از گم شدن ملیسا گذشته، آماندا صبح تا شب، شب تا صبح داره تمام وقت و انرژی و زندگیش رو وقف این میکنه که خواهرش رو پیدا کنه و درست توی همین وضعیت، سیچویشنی که واقعا افتضاحه و منتال هلتش به خطر افتاده، یک تماسی دریافت میکنه. این تماس یک تماس ساده نبود، از گوشی خود ملیسا این تماس رو دریافت میکنه و فقط
حال آماندا رو تصور کنید بچه‌ها. شما عزیزیت رو از دست دادی، چند ماه ازش خبر نداری و یهو شمارش رو روی گوشیت ببینی که داره زنگ میزنه. حتی منی که دارم تعریف میکنم و جای اون آدم نیستم، مثلا یه لحظه تپش قلب گرفتم. آماندا دلش هوری میریزه، با عجله تماس رو جواب میده، با امید به اینکه صدای خواهرش رو پشت خط بشنوه. شاید یک عذرخواهی کنه و دلیل بیاره، بگه مثلا آماندا به این دلیل من چند ماه مجبور بودم بذارم و برم، آمادگی نداشتم بهت زنگ بزنم، حالم از نظر روحی روانی به هم ریخته بود، خوب نبود. دلیل اینکه این همه تایم ناپدید شدم مثلا فلان چیز بود. شاید ملیسا با آماندا بگه همه چیز سوء تفاهم بوده، اما پشت خط صدای ملیسا نبود. آماندا وقتی گوشی رو برمی‌داره حالتی جواب میده که ملیسا تویی؟ و یک صدای مردونه و بیروح پشت خط میگه نه ملیسا نیست. آماندا از ترس خشکش میزنه. دلش میخواست گوشی رو قطع کنه، فرار کنه، اما ته دلش گفت شاید این تماس تنها راهی باشه که من بتونم یک سرنخی از ملیسا پیدا کنم. پس با وحشت ولی مصمم شروع میکنه به گوش دادن. اما اون مردی که پشت خط بود انگار زنگ زده بود که فقط بازی کنه، نه اینکه حالا خیال خانواده ملیسا رو راحت کنه. یک بازی سرد و شیطانی. آماندا میگه صدای اون مرد یک مدلی بود، یه جوری بود انگار هیچ احساسی توی وجودش نداشت، هیچ روحی نداشت به قول خودمون. این مرد نه ناراحت بود، نه خشمگین بود، نه ترسی توی صداش حس میشد. یک خونسردی خالص داشت، فقط دارکنس. و مرد شروع میکنه به زدن حرفهایی که مو به تن آدم سیخ میکنه. خیلی آروم ولی با یک لحنی که واقعا میدونیم میره رو مخ آدم. از آماندا میپرسه میخوای مثل خواهرت بشی؟ میخوای اون اتفاقی که برای خواهرت افتاد برای تو هم بیفته؟ و what the actual if؟ انگار طرف زنگ زده میگه مثلا میخوای برات یه غذا بفرستم، یا مثلا میخوای فلان کاری که برای خواهرت کردم یه کار خوب بوده واسه تو هم بکنم، با این تفاوت که داره راجع به قتل خواهر آماندا حرف میزنه. و بعد این مرد تماس رو قطع میکنه. احساس آماندا اون لحظه چی بود؟ ترس، خشم، غم، ولی یه چیزی توی وجودش داشت شعله میکشید. الان مصمم‌تر شده بود برای پیدا کردن خواهرش ملیسا. دیگه فقط هدفش این نبود که برای پیدا کردن خواهرش بجنگه، میخواست در مقابل اون صدای وحشتناک بتونه روزگاری وایسه. و خب این تازه شروع تماس‌ها بود. این مرد ناشناس به مدت 1 سال به تماس‌هاش به آماندا و خانواده آماندا ادامه میداد. 1 سال تمام برای این خانواده تبدیل شده بود به کابوس به خاطر این تماس‌ها. و من نمیدونم چند تا از شماها تجربه مزاحم تلفنی رو داشتید. خود من نداشتم تو زندگیم. یه بار موقعی که نوجوان بودم یه نفری 2-3 بار زنگ زد خونمون. یه مثلا صداش یه مرد جوونی بود. و خب اون زمان خیلی موبایل داشتن و اینا نبود. میدونید بیشتر تماس‌ها هنوز با خطای خونه انجام میشد. بعد این یارو چند بار زنگ زده بود و من چیکار کردم؟ یه دونه قابلمه برداشتم، گذاشتم روی تلفن، یعنی زنگ زده بود، من گوشی رو برداشتم، قابلمه هرم آماده کرده بودم، گذاشتم روی گوشی تلفن و با ملاقه بود چی بود دستم نمیدونم یه همچین چیزی کوبیدم به این قابلمه و یک صدای خیلی بدی به وجود میاره دیگه. احتمالاً یارو گوشش کر شده بود. بعد از اون یارو دیگه زنگ نزد. یعنی میخوام بگم من همچین شخصیتی داشتم، اگه مزاحم تلفنی هم زنگ میزد من اینجوری میپروندمش. من بعد شروع نمیکردم شماره اونو گرفتن مزاحمش شدم، باید میرفت خداشو شکر میکرد. ولی خب قطعا یه سری از شماها تجربه مزاحم تلفنی رو داشتید که مدام زنگ بزنه. و فقط میخوام اینو رو اشاره کنم که خیلی انوینگه، خیلی اذیت کننده است که یک نفر هر وقت که خودش دلش بخواد زنگ بزنه و مثلا ما رو اذیت کنه. حالا شما این خانواده رو تصور کنید که عزیزشون رو از دست دادن و یک نفر که میدونن قاتل بچه‌شونه داره بهشون مدام زنگ میزنه و مزاحمشون میشه و حرفهای وحشتناک بهشون تحویل میده. یعنی همینطوری مزاحم تلفنی اعصاب خورد کن هست. وای به حال اینکه پیچیده بشه، تنیده بشه در همچین داستانی. برای همین میگم این خانواده زندگیشون برای 1 سال آینده تبدیل به جهنم شد. خب خانواده ملیسا پلیس رو در جریان گذاشته بودن. پلیس بهشون گفته بودش که لطفاً همچنان قبض‌های تلفن و موبایل ملیسا رو پرداخت کنید که قطع نشه و این قاتل بتونه زنگ بزنه. چون خب مشخص بود دیگه قاتل سیم کارت ملیسا رو داره. آماندا گاهی اوقات انقدر از این تماس‌ها له میشد که نمیتونست جواب بده و مادرش میومد گوشی رو برمی‌داشت تا شاید یه ذره بتونه از درد این یکی دخترش که حداقل
حداقل پیششونه کم کنه. اما اون مرده که پشت خط بود وقتی صدایی بجز صدای آماندا رو میشنید هیچ صحبتی نمیکرد، سکوت میکرد و بعد تماس رو قطع میکرد. حالتی بود که فقط با آماندا میخواست صحبت کنه، انگار فقط میخواست آماندا رو آزار بده. مشخص نیست چطوری و از کجا، اما اون مرد انگار فهمیده بود که آماندا نزدیکترین آدم به ملیسا بوده. همسن بودن، همدل بودن و 2 خواهر واقعی بودن توی همه چی. یکی از بارهایی که آماندا تماس این مزاحم رو جواب میده، اون مرد خیلی واضح و آروم به آماندا میگه خواهرت مرده، من کشتمش، جسدش هم میدونم کجاست، دارم تماشاش میکنم که جسدش چطوری هر روز داره پوسیده میشه. و بعدش یه جمله میگه که واقعا آماندا رو خورد میکنه. میگه یه روزی جسد در حال پوسیده شدن خواهرت رو بهت نشون میدم. درسته این تماس ها خیلی ترسناک بودن، اما خب پر از اطلاعات هم بودن و پلیس امید داشت که بتونه از طریق این تماس ها یک ردی از این شخص، از این قاتل پیدا کنه. این تماس ها داره بین سال 2009 تا 2010 اتفاق میافته. خب سال 2009 و 2010 امکان ردیابی تماس وجود داشت. پس چرا یک قاتل با وجود اینکه میدونه ممکنه تماسش توسط پلیس ردگیری بشه، بارها و بارها ریسک میکنه و به خواهر قربانی زنگ میزنه؟ جواب ساده است، چون از این کار لذت میبره. این آدم یک سادیست واقعیه، یک شکارچی بیرحم که از بازی با اعصاب خانواده قربانی‌هاش هیجان زده میشه. این آدم عاشق این بود که جلوی همه شو آف کنه که قاتل کیه، من قاتلم، اما شماها نمیتونید منو دستگیر کنید. حالا چرا پلیس تا الان به مدت 1 سال که این آدم زنگ میزده نتونسته بود پیگیریش کنه؟ دلایلشو بهتون میگم. اولین دلیل این که مکان تماس ها بسیار مکان عمومی بود. مرد تماس گیرنده دقیقاً از یک نقطه وسط منهتن زنگ میزد، جایی که صدها یا شاید هزاران نفر توی همون ساعت همزمان مشغول تماس گرفتن با موبایل بودن. یعنی حتی اگه پلیس تونسته باشه موقعیت تقریبی تماس رو پیدا کنه، باز هم نمیتونسته بفهمه کدوم یکی از این آدم‌ها توی این شلوغی دارن صحبت میکنن. مورد بعدی ساعت تماس ها بوده که خیلی هوشمندانه انتخاب می شده توسط این مرد. این مرد معمولاً بین 5:30 تا 6:30 عصر زنگ می زده. یعنی اصلا یه کاری کرده بوده که این خانواده به 5 تا 6 هفته عصر نگاه می کردن، تپش قلب می گرفتن. و خب این ساعت دقیقاً زمان شلوغی شهر دیگه. یه جورایی قاتل خودشو قاطی جمعیت می کرد و میدونید مثل این فیلم های جنایی دیدین چطور آدم بدا توی شلوغی مخفی میشن، خودشونو گم میکنن، دقیقاً همونطوری. مورد بعدی این بودش که اون مرد تماسهاش رو خیلی سریع قطع می‌کرد. مدت تماس‌ها کوتاه بود و خب ما میدونیم تماس‌های کوتاه خیلی سخت‌تر ردیابی میشن، به خاطر اینکه زمان کافی برای اینکه پلیس بتونه واکنش نشون بده و چیزی رو پیگیری کنه وجود نداره. و اما دلیل آخر، این مرد از موبایل برنر استفاده می‌کرد، از این برنر فونا. نمیدونم ما همچین گوشیایی توی ایران داریم یا نه، من یادم نیست. به اصطلاح یه مدل موبایلی ان که حالت مثلا یه بار مصرفن. این نوع گوشی‌ها بدون نام و مشخصات ثبت میشن. قطعاً توی فیلم‌ها دیدید، مثلا مخصوصا این فیلم‌های اکشن یا جاسوسی، طرفی گوشیو برمی‌داره، یه تماس 10-20 ثانیه‌ای میگیره، بعد سیم کارتو از توش در میاره و گوشیو زیر پاش له میکنه. اونا برنر فون هستن. بدون اینکه هیچ اطلاعاتی نیاز باشه از خودت ثبت کنی، میخریشون، روشنش میکنی، تماسو میگیری و میندازیش دور. و خب این برنر فون ها تقریباً غیر قابل ردیابی ان، چون به هیچ انسان مشخصی وصل نمیشن. اما این حس خود برتربینی، آتش دیده شدن، شوآف کردن، خودچسب‌پنداری باعث شد که این آدم یک اشتباه اساسی کنه. بالاخره پلیس تونست تماس‌ها رو ردگیری کنه و تماس از کجا داشت گرفته میشد؟ مرکز شهر نیویورک، یا بخوام دقیق تر بگم وسط منهتن، یک منطقه شلوغ پر از اسکای اسکریپر، آفیس، هتل و هزاران آدمی که در حال رفت و آمد بودن. پلیس تصاویر دوربین‌های مداربسته اون منطقه رو بررسی کرد، ولی یک مشکلی وجود داشت. همه داشتن با موبایل حرف می‌زدن. صدها نفر همزمان وسط خیابون، روی پل، کنار ایستگاه با تلفن مشغول به صحبت بودن. و پلیس میفهمه این تایم بعد از ظهر که این آدم زنگ میزنه، به اصطلاح این قاتل، لحظه‌ایه که انگار قاتل از سر کار اومده بیرون، یه نگاه به ساعتش کرده و میگه که خب الان وقتشه که زنگ بزنم و این خانواده رو اذیت کنم. یک لحظه
لحظه خاص، یک لحظه از قبل برنامه‌ریزی شده بین صدای بوق ماشین‌ها و قدم زدن‌های مردم، جایی که قاتل میتونه تو شلوغی بعد از ظهر بین مردم گم شه، تماسش رو بگیره بدون اینکه کسی بفهمه دقیقاً پشت این صدای سرد، پشت این تماس‌های ترسناک چه کسیه. الان پلیس لوکیشن داره، ولی اگر منصفانه به قضیه نگاه کنیم، پیدا کردن قاتل توی اون شلوغی درست مثل پیدا کردن سوزن توی انبار کاه میمونه. و بعد از یه جایی به بعد تماس‌ها قطع شد و برای سالها دیگه تماسی با آماندا گرفته نشد. تحقیقات پیدا کردن ملیسا هم متوقف شد، یا حالا حداقل میشه گفت پلیس دیگه جلو نمیبرد. واقعا پلیس چند تا چیز رو فهمیده بود. دنبال یک مرد سفید پوست باید باشیم، مردی که احتمالاً میان ساله و منطقه لانگ آیلند رو خیلی خوب میشناسه، محلی، لوکال، خودیه. شیوه تیکه تیکه کردن قربانی ها داشت به پلیس این رو نشون میداد که این آدم مغز بسیار سیک مریضی داره و از شکنجه کردن قربانی ها لذت میبره. این آدم از شکار کردن زنها یک نوع لذت دارک و بیمارگونه میبره. تماسهاش هم داشت اینو تایید میکرد، چون یک قاتل معمولی اینجوری تماس نمیگیره. یه قاتل معمولی اصلا تماس نمیگیره، میره یه گوشه چیپسشو شروع میکنه خوردن، حالا هر لحظه‌ش هم با استرس این میگذرونه که ممکنه پلیس پیدام کنه. اما این آدم میخواست بارها و بارها به همه قدرتش رو نشون بده، تکرار کنه. این مرد آتش بازی کردن با قربانی ها، با خانواده قربانی ها، با همه شهر رو داشت. برخلاف خیلی از قاتلا نمیخواست فرار کنه، اتفاقا میخواست دیده شه، ولی بدون اینکه دستگیر شه. یه جورایی بهش بر میخورد کسی نشناستش یا کسی اسم این قتل ها رو فراموش کنه. دلش میخواست همیشه تو دل مردم شهر یک ترسی باشه که اوکی، یک نفر هنوز بیرون هست که داره قتل‌های زنجیره‌ای انجام میده، داره کارهای وحشتناک با زنها میکنه. هیچ کس نمیتونه جلوی این آدم رو بگیره. ما به عنوان یک زن سیف نیستیم، بلا بلا بلا. به خاطر اون کیسه های کنفی که توی کرایم سینز دیده شد، یه سری حرف و حدیث به وجود اومد که شاید قاتل یک کارگر ساده یا هندیمن باشه، کسی که تو کار ساختمونه یا مثلا تو کار لوله کشیه یا به هر نحوی یک شغل فنی داره، شغلی داره که با دست بخواد در ارتباط باشه. و همین شایعه باعث شد که پلیس دایره مظنونهاش رو محدودتر کنه و متاسفانه توی اون سالها خیلی ها به اشتباه تبدیل شده بودن به مظنون اصلی پلیس، در حالی که اصلا نقشی تو این پرونده نداشتن. انگار همه داشتن بازی گس هو د کیلریز رو بازی می‌کردن. میرفتن بین جمعیت دنبال یک نگاه، یک ساین، یک حالت خاص تا روی بقیه برچسب بزنن، اما خب این مظنون‌ها هیچ کدوم درست نبودن. برای مدت طولانی شک‌های زیادی دور و بر جوزف شکل گرفته بود، همون مردی که کلاینت اون شب شنن بود و شنن رو ملاقات کرده بود. یعنی ببینید مردم اینجوری نبودن که اوکی ممکنه جوزف شنن رو کشته باشه، مردم این مدلی بودن که جوزف همون قاتل زنجیره‌ای لانگ آیلنده، چون اون شب شنن خونه جوزف رفته بود، بعدش دیگه هیچ وقت دیده نشده بود، بعدش تمام این اجساد پیدا شد و شنن هم از نظر جثه و ظاهر دقیقاً یکی بود با بقیه قربانی ها. میدونید پین پوینت ماجرا برای من اینجاست که اصلاً کشف اون اجساد به خاطر پرونده گم شدن شنن شروع شد، اما بعد اجساد دیگه‌ای پیدا شدن و مسیر پرونده کاملاً از شنن منحرف شد. پلیس دیگه یه حالتی بود که ما اولویت‌های دیگه‌ای داریم، حالا شنن مهم نیست حالا گم شده یا نشده، و پرونده شنن کاملاً تبدیل شده بود به کولد کیس. با این حال جوزف با پلیس خیلی همکاری کرد برای جلو بردن تحقیقات. گفت نه من قاتل نیستم، من نه تنها قاتل شنن نیستم بلکه قاتل زنجیره‌ای هم نیستم. بهش میگن که اگه راست میگی پلیگراف تست بده، میگه باشه میده. پلیگراف تست رو خوب جلو میبره، مشخص میشه که هیچ دروغی نمیگفته و خب در نهایت هم پلیس از لیست مظنونین پاکش میکنه، چون بعد از بررسی میگن خیلی خوب اوکی باشه این مثلا شنن رو کشته. اما موقعی که بقیه قربانی ها داشتن به قتل میرسیدن، توی یه سری از موارد جوزف اصلا تو شهر نبوده، پس نمیتونه قاتل زنجیره‌ای ما باشه. ولی خب اینو بهتون بگم، زندگی رو مردم برای جوزف جهنم کردن. یعنی تا زمانی که قاتل اصلی دستگیر میشه خیلی ها شکشون روی جوزف بود و این خیلی دردناکه وقتی شما توی یک جامعه زندگی کنی که همه فکر کنن شما قاتل زنجیره‌ای هستی. زندگی برای جوزف یه جورایی استاپ شده بود. عقب‌تر
ور من بهتون گفتم مظنون توی این پرونده زیاد داریم و این مظنون‌ها مهماش رو ما میخوام براتون تعریف کنم و با هم بررسیشون کنیم، چون یکی دو تا از این مظنونین تا انتهای کیس مهمن. یک اسم دیگه هم توی لیست مظنونین دیده میشد، یک آقایی به اسم جو فاد، و برای مدتی این اسم رو مثلا قاتل زنجیره‌ای لانگ آیلند رو سرچ میزدید، اسم جو فاد به عنوان عامل اصلی قتل‌ها اونجا نوشته شده بود. و خب این خیلی عجیبه، به خاطر اینکه نه تنها هیچ وقت جو فاد دستگیر نشد برای این قتل‌ها، بلکه اصلا معلوم نیست آیا پرونده‌ای بر علیهش باز کردن یا نه. حالا اصلا این جو فاد کیه؟ این آقای جو فاد یک مأمور بازنشسته زندان بود. دقیقاً زندان توی همون منطقه‌ای بود که قتل‌ها اتفاق افتاده بودن. جو فاد به خاطر شکایت 5 تا زن زندانی تحت بررسی بود. زنها گفته بودن که این آدم توی زندان بهشون تعرض کرده. خب اگر این اتهام‌ها درست باشه باید بررسی شن و طبیعتاً این آدم باید سالها بره پشت میله‌های زندان، به خاطر اینکه شما صرفاً چون چند نفر توی زندان هستن این حق رو نداری که بهشون تعرض کنی. اما اون زمان مردم حتی از این موضوع یه قدم هم جلوتر رفتن. مردم اینجوری بودن که اگر این مرد انقدر بیرحمه که به زندانی ها تعرض میکنه، پس شاید بیرون از زندان هم مرتکب خیلی از جنایت های دیگه شده باشه. شاید این آدم قاتل اسکورتاس، همون قاتل زنجیره‌ای که ما دنبالشیم. آره خودشه. اما در نهایت پلیس جو فاد رو از لیست مظنونین خارج میکنه. ولی خب خیلی از آدم‌ها توی اینترنت همچنان معتقد بودن که نه، جو فاد قاتل زنجیره‌ایه. اما جو تنها اسم پرحاشیه پرونده امروز نبود. یه نفر دیگه هم وسط این معما بود، یک آقایی به اسم دکتر پیتر هکت، رئیس سابق خدمات اورژانسی پزشکی، یکی دیگه از آدم‌های مهم. و این آدم هم درست کنار محله زندگی می‌کرد که شنن ناپدید شد. در حدی محل زندگیش داخل جایی بود، نزدیک به جایی بود که شنن گم شده بود که همه میگفتن شاید اصلا تو حیاط پشتی خونش باشه شنن. مردم میگفتن حتی پیتر شنن رو هم میشناخته، حتی کمکش میکرده که خدمات درمانی بگیره. اما خب شایعه‌هایی هم هست. شایعه‌ها میگن خدمات درمانی که شنن میخواسته بگیره داخل خونه خود پیتر انجام میشده و نه مثلا توی یک کلینیک یا مرکز درمانی. میگن که پیتر یه جور خونه امن یا مرکز بازتوانی برای افراد آسیب دیده راه اندازی کرده بود، یا حالا حداقل قصدش این بود. خودش هم مدعی بود که دلش میخواسته به شنن کمک کنه. حتی میگه همون روزی که شنن ناپدید شد من بهش خدمات درمانی ارائه داده بودم و همین حرفا باعث شد که خانواده شنن حس خیلی بدی داشته باشن به این آدم. یه نظریه وجود داره توی پرونده شنن که بعد از تماس‌های پر از ترسش با 911 وقتی که میره دم خونه باربارا، همون خانومی که مسن بود و ترسیده بود، تنها بود، در باز نکرد، کلی در میزنه، در باز نمیشه روش، شاید رفته به خونه دکتر همین پیتر پناه برده، چون خونه این دکتر پیتر خیلی نزدیک بوده و شاید اونجا براش اتفاقی افتاده. خب اینو کسی نمیدونه. اما چیزی که ما میدونیم اینه که این دکتر پیتر بین همسایه‌ها اصلاً آدم محبوبی نبود. خیلی ها از این آدم بعدشون میومد. همسایه‌هاش میگفتن مردی بود بسیار تندخو، دراماتیک و البته پرحاشیه. پلیس میاد سراغش، بهش میگن تو مظنون مایی. میگه که نه من کاری نکردم. میگن حاضری با ما همکاری کنی؟ میگه نه. میگن پلیگراف تست میدی؟ میگه نه. و برای همه اینجوری بود که این آدم داره یه چیزی رو مخفی میکنه. ببینید انقدر این آدم مشکوک بود که خانواده شنن ازش شکایت رسمی کردن و پرونده قتل غیر عمد علیهش تشکیل دادن. ولی در نهایت این پرونده توی دادگاه موفق نشد به خاطر اینکه پلیس هیچ مدرکی علیه این آدم نداشت. در نهایت پلیس گفتش که این آدم فقط یک اتنشن سیکره، کسی که دلش میخواسته توی ماجرای یک پرونده بزرگ نقش داشته باشه. برای همین مخصوصا مشکوک رفتار کرده، ولی خب نمیدونسته که بابا داری با جون آدم‌ها، با روان آدم‌ها بازی میکنی. هر چیزی ارزش این رو نداره که شما بخوای بابتش اتنشن سیکر باشی عزیزم. و اصلا رفتار این آدم خیلی عجیب بود. مثلا یه وقتایی که از سوال‌های بیوقفه پلیس خسته میشد، یهو ادا در می آورد که وای من داره حمله قلبی بهم دست میده، دستشو میذاش رو سینه‌اش، ناله میکرد، نفسش برمی اومد، میگفت وای قلبم، بعد خوب میشد، خودشو مینداخت زمین. اصلا هیچ چیز افتضاحی. یک فیلم سینمایی کامل بود برای خودش. ولی خب این رو هم باید بگم، هیچ مدرک واقعی علیه این آدم پیدا نشد و پلیس مجبور شد اسمش رو از فهرست مظنونین حذف کنه. حالا برسیم به یه اسم دیگه که خیلی ها بهش اشاره کردن، جول ریفکین.
و اگر نمیشناسینش باید بهتون بگم که این آقا یک قاتل زنجیره‌ای واقعیه که توی اواخر دهه 80 و اوایل 90 توی نیویورک فعالیت میکرد. میگن که بین 9 تا 17 نفر رو کشته و انقدر قاتل بیرحمی بود که دندونها و اثر انگشت قربانی‌ها رو از بین میبرد تا غیر قابل شناسایی باشن. اولین قتلش یکی از وحشتناکترین قتلاش بود. سر قربانی رو توی سطل رنگ گذاشته بود و میبره وسط یک زمین گلف توی نیوجرسی رها میکنه. حالا اگر که به کیسش علاقه دارید حتما برای من تو کامنت ها بنویسید اسمش رو. مثلا یه چیز توی مایه ها بنویسید که پرونده جول ریفکین رو برامون کاور کن که ما هم در آینده بریم سراغش. اما خب فعلا میخوایم به کیس امروز بچسبیم. بیشتر قربانی های جول کارگرهای جنسی بودن و همین باعث شد که مردم فکر کنن ممکنه این قاتل با قتل های گیلگو بیچ در ارتباط باشه، چون خب قتل های گیلگو بیچ هم اکثرا یا اسکورت بودن یا سکس ورکر. اما یک مشکل اساسی وجود داشت. ریفکین اون موقع تو زندان بود. خودش هم البته میگه که من نقشی تو این قتل نداشتم، ولی خب آدم معمولا نمیتونه صرفاً به حرف یک قاتل زنجیره‌ای اعتماد کنه. برای همین پلیس خودش چک میکنه، بررسی میکنه و میبینه نه، زمانبندی حضورش در زندان با زمان قتل هایی که در گیلگو اتفاق افتاده نمیخونه. با این حال ازش میپرسن که خیلی خب اوکی، حالا که تو قاتل این قتل ها نیستی، چه چیزایی میتونی راجع به این قاتل حدس بزنی به ما بگی، تو که خودت این کاره‌ای؟ میگه که اون آدم احتمالاً باید یک شغلی داشته باشه که بشه راحت توی نیزارها و علفزارهای اطراف جاده اوشن رفت و آمد کنه بدون اینکه کسی بهش شک کنه. میگه این آدم شاید یک باغبونه یا یک کارگر ساختمونی یا حتی یک ماهیگیر. و همین حرفایی که زد باعث شد یک مدت طولانی رسانه ها مدام بگن که قاتل احتمالاً یک صیاد صدف بوده. حالا البته یه چیزم من در پرانتز بهتون بگم، این حرفهایی که این قاتل داره میزنه اصلاً به واقعیتی که قاتل داره نزدیک نیست. من نمیدونم بر چه اساسی این حرفها رو زده. anyway، جول ریفکین تنها مظنون رسانه‌ای نبود. اسم یک مرد دیگه هم بارها و بارها مطرح شد. جیمز بیست که جیم هم صداش میکردن. جیمز یا جیم یک مرد ثروتمند، مستقل و اهل همون منطقه بود. بعضی از متخصصا حد زده بودن که قاتل ممکنه یک فرد مرفه باشه که نیاز مالی نداره و دلیلی برای پنهانکاری نداره. خب جیمز هم صاحب یک آکواریوم محلی و یک گلخونه بزرگ بود تو اون منطقه هم که زندگی میکرد. اما چیزی که نگاه ها رو به سمتش کشوند فقط اینا نبود، بلکه مورد اصلی این بود که شرکتش تأمین کننده اصلی کیسه های کنفی توی اون منطقه بود. همون کیسه های کنفی که خیلی از قربانی ها داخلش پیدا شده بودن. جیمز توی سال 2011 خودکشی کرد. بعد از خودکشیش مردم شروع کردن به طرح این نظریه که شاید دلیل اینکه قاتل هیچ وقت دستگیر نشد اینه که قبلا مرده بوده. البته ما قاتل داریم در این پرونده ها، پرونده unsolved نیست. منظور مردم توی سال 2011 بود و ما گفتیم توی سال 2023 پلیس قاتل رو دستگیر میکنه. مردم نظرشون این بود که شاید فهمیده پلیس بهش نزدیک شده و خب پیش دستی کرده، چون بهترین بودش که خودش کار خودش رو تمام کنه تا اینکه درهای خونش توسط پلیس کوبیده بشن. چیز دیگه ای که مردم خیلی به جیمز شک کردن این بود که دقیقاً یک روز بعد از اینکه این اجساد پیدا شدن این آدم جون خودش رو گرفت و خودکشی کرد و این همزمانی برای خیلی از زنگ خطر بود. انگار داستان یه جورایی بیش از حد مشکوک به نظر می رسید. اما پلیس خیلی صریح اعلام کرد که همه این اتفاقها مجموعه‌ای از تصادف‌ها بوده. جیمز بیگناهه، فقط بدشانسی آورده و توی همون زمانی که مردم داشتن دنبال یک قاتل زنجیره‌ای میگشتن جون خودش رو گرفته. برای مدت زیادی خیلی‌ها توف به قبرش میفرستادن، لعنت بهش میفرستادن، چون واقعا باورشون این بود که این آدم قاتل زنجیره‌ایه. اما پلیس مدام میگفت نه بابا ولش کنید، فقط زمان بندی تصادفی بوده. دست از سر این بیچاره بردارید، بذارید رست این پیس کنه. ولی خب اسامی مظنونین ما تمامی ندارن. نفر بعدی آقایی به اسم جان بیتروف، یک مظنون دیگه توی فضای اینترنت. و چرا داره اسم همه مظنونین با جی شروع میشه؟ anywho، جان یه نجار بود که قبلاً به جرم خفه کردن 2 زن اسکورت محکوم شده بود. حتی توی پرونده قتل یه زن دیگه هم که اون هم اسکورت بود مظنون اصلی بود. این مرد جنایت‌هاشو توی لانگ آیلند انجام داده بود و سالها آزاد میچرخید تا اینکه توی سال 2014 دستگیر شد. الان هم توی زندانه.
حالا چرا شده بود مظنون اصلی؟ سوای این که خب با اسکورت ها میونه خوبی نداشت و این حرفا، یه نکته جالب اینه که یکی از تماس هایی که خانواده یکی از قربانی ها دریافت کرده بود ردش به منطقه‌ای میرسید که جان اون موقع با همسرش اونجا زندگی میکرد. ولی در نهایت پلیس اونو برای قتل های گیلگوفور بیگناه دونست. البته هنوزم بعضیا شک دارن که شاید توی قتل های دیگه دست داشته باشه، فقط صداش در نیومده. و اما ترسناکترین، خطرناکترین و شاید بزرگترین مظنون این پرونده، جیمز برک، رئیس پلیس سابق توی منطقه‌ای که همه این قتل‌ها توش رخ داده بودن. بله، بازم جیمز، یک اسم دیگه با جی. جیمز تا قبل از افتضاحی که به بار میاره و حالا بهتون جلوتر میگم، یک مقام مهم و ریسپکتد توی شهر داشت. مردم میشناختنش، خیلی‌ها حتی دوستش داشتن، اما همه چیز توی دیسمبر 2012 عوض شد وقتی که یک اتفاق عجیبی افتاد. یک دزدی میزنه به ماشین جیمز، در واقع ماشینی که واسه اداره پلیس بود و زیر پای جیمز بود. توی این ماشین چی بود؟ یک کیف ورزشی. این دزده این کیف ورزشی رو میدزده و حالا داخل این کیف ورزشی چی بود؟ نه توش تجهیزات پلیسی بود، نه مدارک جرم، بلکه یک عالمه فیلم‌های پورن و ابزارهای جنسی. فولا یک کیف پر از وسایل شخصی و بی ربط به کار. و بله، تایید شد که همه اینا مال خودش بوده. این وسایل و ابزارهای جنسی و فیلم‌های پورنو اینا مصادره شده مثلا یک پرونده جنایی نبود که بگیم گرفته اینا رو میخواد ببره به اتاق مدارک یا حالا یه چیز تو این مایه ها. همه اینا مال خودش بودن، مال رئیس پلیس منطقه. و خب بله، وقتی یک منطقه رئیس پلیسش اینجوری باشه، توقع داریم بقیه پلیساش چجوری باشن. جیمز خوب میدونست که اون کیفی که دزدیده شده چه افتضاحی رو میخواد به بار بیاره. پس سعی کرد که هرچی سریعتر این قضیه رو ماسمالی کنه. به قولی تلاش داشت که این رسوایی رو هرچی زودتر خفه کنه. پس تمام انرژیش رو میذاره که سارق اون کیف رو دستگیر کنه و این کار رو هم میکنه. دزد رو دستگیر میکنه. کسی واقعا نمیدونه اون دزد بیچاره دنبال چی بوده. شاید فکر میکرده پول یا اسناد خاصی داخل اون کیفه، یا چه میدونم مثلا شاید اسلحه‌ای پیدا کنه. شاید از این دزدایی بوده که تفریحی میخواسته فقط برای هیجان دست به دزدی بزنه. اما خب چیزی که پیدا کرده بود هیچ ربطی به اون چیزی که میخواست دنبالش بگرده نداشت. ای سیاه بختی تو دزد. مردم میرن دزدی طلا جواهر پیدا میکنن، تو دزدی کردی یک کیف پر از دیلدو و لوازم BDSM پیدا کردی. جلوی این دزد از بدشانسی نمیشه صحبت کرد. خب این دزد بازداشت شد و بلافاصله به پلیس استیشن منتقل شد. جیمز فکر میکرد شاید اون مرد چون به نظر میرسید یک مقدار های بوده موقع دزدی و تحت تاثیر مواد مخدره، اصلا نفهمیده باشه چی توی کیفه. ولی خب اشتباه میکرد، چون دزد صاف توی پلیس استیشن جلوی همه صاف تو صورتش نگاه کرد و گفت تو یه آدم منحرفی. و همین جمله جرقه خشم کنترل نشده جیمز بود و جیمز منفجر شد. داد زد، مشت زد، لگد زد، چک زد به این دزد، حمله کرد شدیداً بهش. حملش انقدر شدید بود که بقیه آفیسرها مجبور شدن خودشون وارد ماجرا بشن و جلوشو بگیرن. دزد هم از این رئیس پلیس شکایت کرد. توی شکایتش میگه هر بار که بهش میگفتم وکیل میخوام، منو کتک میزد. سعی کرد خفم کنه، با مشت و لگد منو کتک زد، بارها و بارها. و خب این دزدو دیدید چی به سر ظاهر و قیافش اومد دیگه، صورتش چجوری آشولاش شده بود. در نهایت جیمز نه تنها اخراج شد، بلکه به چند سال زندان هم محکوم شد، فقط به خاطر همین کتک زدنه. ولی خب قسمت واقعا چندشاور ماجرا این بود که خیلی ها توی جامعه هنوز از این آدم دفاع می‌کردن، صرفاً چون چهرش تا یک زمانی برای بقیه قابل احترام بود. خب اوکی، حالا دیگه از این جای بد نیست چون اون مسکش رو برداشته و داره خود واقعیش رو نشون میده. ولی خب گاهی اوقات آدم‌ها اینجوریان که این بت ماست، ما اومدیم در این دنیا که این بت رو بپرستیم. مهم نیست این بت چقدر تپه ها رو فتح میکنه، بت ماست و ما همیشه به پرستشش ادامه میدیم. حالا سوال اصلی اینجاست که این ماجرا و این رئیس پلیس و همه این چیزایی که گفتیم چه ربطی به قتل‌های زنجیره‌ای لانگ آیلند داره؟ ربط داره عزیزان دلم. یک اتهام خیلی بزرگی مطرح شد بعد از دستگیری جیمز. یکی از سکس ورکرها میره سراغ بعضی از خانواده‌های قربانی‌ها و بهشون میگه که جیمز یکی از مشتریای من بوده. میگه که بعد از اینکه توی یک موقعیتی مرتبط با روسپیگری دستگیر شدم، جیمز منو مجبور کرد که اگر رابطه جنسی با من داشته باشی
منم برات پرونده درست نمی‌کنم و من مجبور شدم با این آدم به زور رابطه جنسی برقرار کنم تا فقط برام پرونده تشکیل نده. و منو برای رابطه جنسی کجا برد تو همون لوکیشنی که شنن گیلبرت ناپدید شده بود و بعد اجساد پیدا شد. صحبت‌های این سکس ورکر هیچ وقت توی دادگاه بررسی نشد. هیچ وقت رسمی ثبتش نکردن. هیچ وقت قانونی نشد این حرف‌ها، که البته بررسی نکردنش رو هم میدونیم قانون کثیف از پلیس کثیف حمایت میکنه. اما بقیه حرف‌های این کارگر جنسی رو میخوام بهتون بگم. میگه که جیمز توی مهمونی‌هایی شرکت میکرد که پر از مواد مخدر و اسکورت بود. این مهمونی‌ها توی لانگ بیچ برگزار میشدن، توی جاهایی، لوکیشن‌هایی که بقیه شاید اصلا ازشون بیخبر بودن. یه جورایی میشه گفت مهمونی‌های یواشکی و زیرزمینی. و باز فراموش نکنید ما داریم از رئیس پلیس منطقه صحبت می‌کنیم، ما از یک آدم معمولی صحبت نمی‌کنیم. از اون طرف این آقای جیمز روابطی که داشته با تمام سکس ورکرها یا اسکورت‌ها جزو روابط بسیار خشن و ترسناک بوده. از اینایی بوده که مثلا سکس‌های خشن می‌خواسته. کلاً آدمی بوده که خشونتش چه تو رفتار چه تو روابط جنسی خیلی بالا بوده. خب این زنها هم چون خودشون توی یک فعالیت غیر قانونی دست داشتن جرئت نمی‌کردن علیه این آدم حرف بزنن و بازم من میگم این یک آدم معمولی نیست برن علیه رئیس پلیس منطقه صحبت کنن، کسی که خودش قانونه. و نکته‌ای که بیشتر از همه وحشتناکه، وکیل خانواده شنن میگه که جیمز مسئول مستقیم تحقیقات گیلگو بوده، حالا تا قبل از اینکه بندازنش زندان. مردی که اینقدر ابسشن داره با مثلا زنها که سکس خشن انجام بده و کلا رفتارش پر از خشونته. یک دزد بیچاره رو، حالا میدونم نباید دزدی میکرده ولی حالا دزدی کرده، اونجوری کتک زده که چرا تو گندوگوهای منو تو کیف پیدا کردی، اونم جلوی اون همه آفیسر. یعنی ببینید شما باید خیلی میزان خشمتون بالا باشه، زیاد باشه که جلوی بقیه نتونید جلوی خودتون رو بگیرید و حداقل شوآف کنید که اوکی من کولم، من ریلکسم، به وقتش حالتو میگیرم. همونجا قاطی کرد و شروع کردین دزد بیچاره رو کتک زدن. خب این آدم خیلی انگری شوز داره. حالا این آدم مسئول بررسی قتل هاست، قتل هایی که اینقدر حواشی هم پشتشون هست و اینقدر هم میزان اتفاق افتادنشون خشن بوده. حالا اینجا رو گوش کنید. یک عکس رسمی از طرف پلیس منتشر شد که نشون میداد تعداد زیادی سگ جسدیاب دارن منطقه گیلگو بیچ رو میگردن. اما چی مشخص میشه راجع به این عکس‌ها؟ اینکه فقط یه دونه از اون سگا واقعی بوده. بقیه سگ‌ها فقط برای عکس گرفتن اونجا بودن، دکور بودن، تبلیغات بودن. سگا واقعی بودن ولی سگ جسدیاب نبودن، سگای معمولی بودن. چرا رئیس پلیس باید سگ‌های معمولی برای چنین جستجوی عظیمی بیاره؟ معمولا رئیس پلیس‌ها تمام تلاششون رو میکنن که به هر قیمتی شده پرونده حل شه، کیس بسته شه تا فشار از روشون برداشته شه. ولی جیمز داشت پرونده رو عمدی منحرف میکرد. شایعه‌های دیگه‌ای هم راجع به جیمز وجود داره. مثلا اینکه اصلاً با FBI همکاری نمی‌کرد و خب این همکاری نکردنش باعث شد کلی شک و حرف و حدیث دیگه براش به وجود بیاد. چون ببینید درسته توی دنیای فیلم‌ها و سریال‌ها و داستان‌ها ما مثلا می‌بینیم که همیشه بین پلیس محلی و FBI دعواه و اصلا با هم خوب نیستن. ولی توی دنیای واقعی اصلا اینطوری نیست، مخصوصاً وقتی پای قاتل زنجیره‌ای وسط باشه، پای قتل‌های حل نشده زنجیره‌ای وسط باشه. پلیس محلی با آغوش باز از FBI استقبال میکنه و FBI هم با خوشحالی میاد کیسو میگیره دستش، چون بالاخره خب نیروهای خبره‌تری دارن، تجربهشون بیشتره، حرفه‌ای ترن، لوازمی که توی دستشون هست حرفه‌ای تره. و حالا این آدم از همکاری کردن با FBI خودداری میکنه و این باعث شده که خیلی از مردم بگن که این آدم فقط داره وقت میخره که بتونه خودش رو تبرئه کنه یا مدارکی که بر علیه خودش وجود داره رو پاک کنه. جیمز توی تمام مظنون‌هایی که با هم بررسی کردیم از همه مظنون‌تر بود و با اینکه اسمش همیشه وسط بود اما اون کسی نبود که در نهایت دستگیر میشه. تاریخ میرسه به 13 جولای 2023. بعد از سالها شایعه، سالها اتهام، مظنون‌های مختلف، بالاخره یه نفر بازداشت شد. ولی این یه نفر نه جیمز بود، نه هیچ کدوم از اون اسامی که ما توی لیست‌های مختلف گفتیم. نه اون دکتر بود، نه اون نگهبان زندان بود، نه اون مردی که پلیگراف نداد. قاتل یک پدر بود
یک همسر، یک معمار معروف. مردی به اسم رکس هیورمن، یک معمار موفقی که شرکت بزرگ خودش رو داشت. دفترش دقیقاً توی خیابون 5 منهتن بود. یک معمار با پروژه های بزرگی که با شرکت های بزرگ انجام داده بود. حتی خیریه های کلیسا رو خیلیاشو انجام میداد. و رکس خودش رئیس و مؤسس این شرکت بود. سالها با مشتری های های پروفایل کار کرده بود. حتی دنبال این بود که تو شهرهای دیگه برانچ بزنه. و خب obviously این مرد یک زندگی دوگانه ای داره. و حالا اینجا رو گوش کنید. جالب ترین بخش پرونده. همه چیز با یک پیتزا خراب شد. یه جمله کلیشه‌ای توی پرونده های جنایی هست انگلیسی که میگه Don't commit crimes and eat pizza. And if you do eat pizza, eat the whole crust. ترجمهش میشه نمیدونم چطوری بهتون بگم، مرتکب جرم نشو و پیتزا نخور، ولی اگر پیتزا رو میخوری کامل بخور، چیزی ازش باقی نذار. یکم ترجمهش به فارسی مسخره میشه ولی منظورش جالبه. مفهومش اینه که جرم نکن، دنبال خلاف نرو، ولی اگر هم داری جرمی میکنی لااقل از خودت رد باقی نذار. حداقل اون کراست چی میگن ته پیتزا رو بخور. حالا برای چی من این مثال جالب توی دنیای جنایی رو زدم؟ چون فان فکت پرونده همینه. یک پیتزا باعث شد که این آدم دستگیر شه و همه چیز رو براش خراب کرد. این آدم واقعا یک پیتزا رو خورده و کامل نخورده و همین باعث شد که دستگیر شه. حالا بیشتر براتون تعریف میکنم. فعلا اینجا نگه دارید این موضوع رو. وقتی که پلیس رکس رو دستگیر میکنه، یک آقایی به اسم بری با رسانه ها صحبت میکنه. بری یک آقای 70 و چند ساله‌ایه که مظنون ما نیست و توی اون محل، توی اون چی میگن نیبرهود زندگی میکنه. کدوم محله؟ محله‌ای که رکس هم زندگی میکرد. و بری چشم و گوش اون منطقه است. درسته به خاطر کهولت سن گوشاش دیگه مثل قبل کار نمیکنن، اما چشماش همه چیزو میبینه و هیچ چیزو از قلم نمیندازه. از اون همسایه هایی بود که اگه میخواستی بدونی توی محله لانگ آیلند چه خبره فقط کافی بود بری سراغ بری. CIA محل بود بری. از دعواهای زن و شوهرها گرفته تا بچه‌هایی که شیطونی میکنن تا مثلا جوونهایی که با همسر دیت میرن، همه رو آمار داشت. حالا بری رو نگه دارید، راجع به بقیه همسایه ها هم صحبت کنیم. خیلی از همسایه ها به رسانه ها گفتن که از همون اول ما یک حس بدی نسبت به این مرد معمار داشتیم. کولد بود، کریپی بود، ارتباط گرفتن باهاش سخت بود. و وقتی که رکس دستگیر شد، بعضیا حتی به این حسشون افتخار هم میکردن. مثلا انگار دنبال یک مدالی بودن که ببین ما میدونستیم رکس یه جاش میلنگه. یکی از همسایه ها میگه ما همیشه یک حس بدی نسبت به این آدم داشتیم. حتی به بچه‌هامون اجازه نمیدادیم شب هالووین برن از خونه این آدم شکلات بگیرن. یه بار که بچه‌ها رفته بودن، مادر خانواده تمام شکلات‌هایی که اینا گرفته بودن رو ریخته بود دور. یعنی اینقدر به این آدم بی‌اعتماد بودن، به این معمار. یه بارم چند تا از مردایی که توی اون محله زندگی می‌کردن و خب همشون خانواده داشتن، در واقع مثلا پدرهای توی محله، همه دور هم تو خونه یکیشون جمع شده بودن، همینجور در حال غیبت و گپ زدن و اینا بودن و خونه‌ای که وایساده بودن دقیقاً روبروی خونه رکس بود و نگاهشون میافته به خونه رکس و رکس میشه تاپیک اصلی غیبتشون. همینجوری که در حال گپ زدن و غیبت کردن بودن، یکی از این مردا به بقیه پدرها میگه که من مطمئنم این آدم اینقدر مشکوکه که توی خونش جسد قایم کرده. بقیه هم با یه حالت سری تکون میدن و آره درست میگی. و الان با دیدن تمام این نوارهای زرد مخصوص کرایم سین، همه داشتن از خودشون یک سوال میپرسیدن: آیا واقعا رکس توی خونش جسد قایم کرده؟ و بریم سراغ بری با این همه سال تجربه که توی اون محله زندگی میکرد، همه رو میشناخت، از جیکوپو که همه با خبر بود، توی صحبتش با یک مستندی تمام مدت داشت خودش رو سرزنش میکرد. میگه که من چطور اجازه دادم یک قاتل زنجیره‌ای بیاد و درست وسط محله ما زندگی کنه؟ و خیلی این آقای محسن گوگولیه. عزیز دلم، قند و نبات، قرار نیست تو مسئول همه خلافهای آدم‌ها توی اون نیبرهود باشی. جوجه با نمک. خبر دستگیری رکس خیلی زود به گوش دوستای قدیمی دوران مدرسش رسید. یه زن جوونی وقتی خبر دستگیری رو میشنوه، از دوستای قدیمی دوران های اسکول و ایناش بوده، میاد و با پلیس و رسانه ها صحبت میکنه. میگه که رکس یه اخلاق عجیبی داشت توی دوران های اسکول و اونم این بودش که همیشه برای من نامه های عاشقانه می نوشت.
میگه همیشه برام یادداشتای کوچیک و عاشقونه میذاش، یه وقتا توی لاکرم میذاش، یه وقتا لای کتابای درسیم. نوشته‌ها پر از مهربونی بودن، قشنگ بودن، حتی کیوت بودن، ولی من هیچ وقت هیچ حس خاصی به این آدم نداشتم. با این حال هرگز هم حس نکرده بودم که رکس ترسناکی آزاردهنده است. برعکس لبخند میزد و وقتی نوشته‌هاش رو میخوندم فکر میکردم خیلی پسر خوب و مؤدبیه، خیلی محترمه. حتی بقیه توی های اسکول قول مهربون صداش میکردن، چون رکس هیکل بسیار درشتی داشت اما رفتارش خیلی آروم بود. و بچه‌ها همین بخش داره خیلی داستانو ترسناک‌تر میکنه، چون بیشتر قربانی‌ها زن‌های ریزنقش بودن. یادتون هست عقب‌تر گفتم به مشخصات قربانی‌ها خوب توجه کنید. قد تمام قربانی‌ها از جمله شنن که مفقود شده زیر 150 سانتی متر بود و رکس یک مرد درشت اندام بود. و خب یک حرف کلیشه‌ای وجود داره که مثلا خیلی وقتها مردهایی که اندام درشت دارن عاشق زنهای ریزه میزه و کوچیک هستن و توی این پرونده این حرف کاملا درسته، فقط با این تفاوت که این مرد درشت اندامی که عاشق زنهای ریزنقشه یک قاتل زنجیره‌ای بیرحمه و موضوع دیگه صرفا فقط یک نگاه عاشقانه یا هوس بازی و مثلا حالا در نهایت به سکس ختم بشه نیست. توی یادداشتاش برای این خانومه که از همکلاسی های زمان قدیمش بود معمولا چیزایی مثل این مینوشت که مثلا من ازت خوشم میاد، تو هم من خوشت میاد. بعد پایینش امضا رکسی همچین حالتی مینوشت. و باز چیز عجیب دیگه توی پرونده این آدم اینه که خیلی ها برگشتن به پلیس و رسانه ها گفتن که ما از همون اول یک حس بدی نسبت بهش داشتیم. خیلی های دیگه هم برگشتن گفتن وای ما اصلا فکرشو نمی کردیم این آدم کوچکترین خلافی انجام داده باشه، چه برسه به اینکه قاتل زنجیره‌ای باشه. رکس یک همسر به اسم آزا و یک پسرخونده به اسم کریستوفر داشت، یک دختر هم به اسم ویکتوریا. ببینید اطلاعات زیادی از روابط خانوادگیشون در دست نیست. حالا یکی از دلایل اصلیش اینه که کیس جدیده، توی سال 2023 رکس دستگیر شده و دلیل دوم این که کیس قاتل‌های زنجیره‌ای توی سالهای جدید وقتی اتفاق میفته با قاتل زنجیره‌ای هایی که قبلا اتفاق میافتاده یک تفاوتی داره. اونم اینه که اطرافیان قاتل‌ها یعنی خانواده‌شون این حق حقوقی و قانونی رو دارن که بتونن حریم شخصی خودشون رو حفظ کنن. خب حالا خودمونیم دیگه، چند سال پیش داره کیشمیشی‌تر بود، یعنی میگفتن تو مثلا زن یه قاتل زنجیره‌ای هستی که هستی، باید بیای با ما صحبت کنی، باید سیر تا پیاز زندگی تو بگی، در حالی که حالا به اون بیچاره چه ربطی داشت؟ مثلا اون خودش عمرش به فنا رفته وقتی این همه سال با یه قاتل زنجیره‌ای زندگی کرده. برای همینم ما اطلاعات خیلی زیادی از روابط خانوادگی رکس نداریم. ولی چیزی که معلومه اینه که وقتی فهمیدن رکس مظنون به قتل‌های زنجیره‌ای برای پلیس، حالتی بودن که دنیاشون کامل فرو ریخته بود و شاید دلیلش این بود که اونها هم رکس رو بی آزار و بی خطر دیده بودن. مثل خیلیای دیگه گفتم رکس یک زندگی دوگانه داشت و خب برای کسی که زندگیش دوگانه است هیچ کاری نداره که نقش بازی کنه، حتی جلوی خانواده‌اش. شاید خانواده رکس هم به رکس به چشمی که استیو نگاه می‌کردن. حالا استیو کیه؟ استیو مدیر ساختمونی توی بروکلین بود که 30 سال تمام با رکس کار کرده بود و به بقیه میگه من فکر میکردم رکس یک مرد گنده خجالتی کار درسته. میگه رکس توی کارش خیلی وسواسی و دقیق بود و یک ویدیوی مصاحبه‌ای از رکس وجود داره که داره توی این ویدیو قبل از دستگیریش این ویدیو راجع به کارش صحبت میکنه و انقدر رفتار و حرفاش عادیه. وقتی که این ویدیو رو نگاه میکنید حس میکنید که یک مرد معمولی نیویورکی با یه ذره شوخ طبعی مصنوعی حالا مثلا داره صحبت میکنه، ولی هیچ رد فلگ دیگه ای نداره. از این شخصیتایی که ممکنه یه جاهایی یه شوخیایی ناجور کنه، ولی چیزی توی این ویدیو نیستش که آدم رو به شک بندازه. حتی اگر چند بارم ببینید هیچ چیز عجیبی راجبش پیدا نمی‌کنید. تنها چیزی که می‌بینید یک مرد میانسالیه که از این شوخیایی میکنه که مثلا بعضی وقتا میخواد مرز رو رد کنه ولی به نظر خودش خیلی بامزه است، در حالی که اصلا بامزه نیست. یعنی تنها رد فلگش همینه. رکس از این شخصیتایی داشت که اگه کسی برای پروژه معماری استخدامش میکرد احتمالاً اصلا شک نمیکرد که ممکنه یک قاتل زنجیره‌ای باشه، اصلا ممکنه آدم بدی باشه.
و خب احتمال زیاد همین ورژن بی‌آزار و کاری رکس همونیه که خانواده‌اش ازش میشناختن. شاید هم گاهی سایه‌های تاریکی ازش دیده بودن ولی هیچ وقت تصور نمی‌کردن که تهش همچین هیولایی از آب در بیاد. اما یکی از همکارای سابقش میاد میگه که من از این آدم میترسیدم چون هر وقت یک چیزی ناراحتش میکرد صورتش کاملا سرخ میشد. به علاوه این که با دیدن یه زن غریبه نگاهش یه جور خاصی میشد. یه نگاه هیز، حالتی که انگار دیگه میره توی عالم دیگه، انگار آب از لب و لوچش رو افتاده. و رکس از اینکه همکارهای زنش رو معذب کنه لذت میبرد و این حرفی بود که خیلی از همکارهای زنش میزدن. و چجوری معذبشون میکرد؟ عادت داشت با دیتیلز کامل راجب شکار و کشتن حیوانات براشون صحبت کنه. بعد صحبت‌های بسیار زننده. چرا باید شما تو محیط کاری راجع به کشته شدن حیوانات با دیتیلز و جزئیات زننده صحبت کنی؟ رئیس این کارو میکرد که از اون زنها واکنش بگیره. وقتی میدید حالشون بد میشه میترسن یا مثلا به یک انزجاری میرسن لذت میبرد. یکی دیگه از همکارهای سابقش که یک خانومی بود میگه که من وقتی از کار جدا شدم تا برم شرکت خودم رو بزنم، رکس انقدر عصبانی شد که من واقعا ترسیده بودم و برای مدت‌ها فکر می‌کردم هر لحظه ممکنه رکس بیاد سراغم و با اسلحه کارم رو تموم کنه. حالا بریم سراغ خونه رکس که پلیس اومده و میخواد خونش رو بگرده. میرن توی زیرزمینش و میبینن در زیرزمینش یک قفلی داشت و حفاظت شده بود. وقتی که قفل رو میشکنن بیش از 270 اسلحه پیدا میکنن، در حالی که فقط 90 تا از این اسلحه ها مجوز و ثبت رسمی داشتن. پس یعنی بیشتر اسلحه هاش غیر قانونی بودن. و آخه چرا یک نفر باید 270 تا بیش از 270 تا اسلحه توی خونش نگه داره؟ یه تنه میخوای بری جنگ کجا؟ بگو ما هم بیایم. یه شایعه دیگه‌ای هم همون زمانی که رکس دستگیر شد پخش شده بود درباره اتاق شکنجه عایق صدا که خب البته بعدها پلیس تایید کرد که این شایعه نادرسته، برای همین منم بهش نمیپردازم. البته چند تا مورد خاص از خونش بیرون آورده شد که خب اینا رو دیگه نمیشه گفت شایعه است، مثل یک نقاشی از زنی که دور چشماش کبود بود یا یه جعبه شیشه‌ای که داخلش یک عروسک برهنه بود. و یک مرد خرس گنده چرا باید یک عروسک برهنه داخل یک جعبه شیشه‌ای نگه داره؟ ولی فقط در همین حد میدونیم و هیچ تایید رسمی در مورد اینکه داستان این لوازم چیه وجود نداره. چیزی که رسما تایید شده اینه که برخلاف تصور خیلیا که ممکنه بود توی خونه رکس جسد باشه، هیچ جسدی از خونه این آدم پیدا نشد، نه توی حیاتش نه توی خونش. اما 8 ترابایت هارد از خونش آوردن بیرون، شامل چیزهایی بود که سرچ کرده بود و بخش زیادی از سرچ‌هاش واقعا ترسناکه. سرچ هایی که کرده بود توی گوگل شامل محتوای بسیار دارک درباره کودکان 10 تا 13 ساله بوده، محتوای خشونت‌آمیز و شکنجه آمیز که برای زنان انجام شده، دخترهایی که صورتشون به خاطر کتک خوردن کبود شده و یا در حال گریه کردن بودن. کیورد کرای چندین و چند بار تکرار شده بود. ظاهراً دنبال دیدن زنهایی بوده که در حین شکنجه شدن دارن گریه میکنن. یکی از ترسناکترین سرچاش مربوط به فیلم شکنجه یک دختر مو قرمز بود. و چیه این سرچ ترسناکه؟ اینه که دختر خود رکس هم موهاش قرمز بوده و خیلی ها به این موضوع اشاره کردن و این واقعا قضیه رو دارکتر میکنه. وقتی راجع به مردهایی که به دختر خودشون ممکنه یک نگاه جنسیتی داشته باشن صحبت میکنیم اصلا دلم آشوب میشه. ببینید بچه‌ها، سرچ های رکس به شدت آزاردهنده‌اند. عباراتی مثل دختری با صورت کبود، دختر بلاند ناراحت، دختر جوان افسرده، اینا بخش های کوچیکی از سرچ هاش بودن. در واقع بگم سرچ های عجیب و ترسناکش. بیشتر سرچ هاش مربوط به شکنجه و خشونت علیه دختران و زنان بوده. اونم دخترها و زنایی که ریزنقشن، قدشون کوتاه، لاغرن و بیبی فیسن. اما یک مدل سرچ دیگه هم راجع به رکس وجود داره که ما عقب‌تر هم بهش اشاره کردیم و الان واضح می‌خوایم راجع بهش صحبت کنیم. تاپیک دارک دیگه سرچش این بودش که به طور فعال داشت درباره پرونده قاتل زنجیره‌ای لانگ آیلند سرچ می‌کرد. عباراتی مثل چرا پلیس نتونست تماس‌ها رو ردیابی کنه؟ آپدیت جدید درباره قاتل گیلگو.
فناوری جدید ممکنه کلید حل پرونده باشه؟ قاتل‌های زنجیره‌ای فعال در آمریکا، قسمت مربوط به گیلگو در سریال کریمینال مایندز و سرچ‌هایی از این قبیل که همشون به نحوی به قاتل‌های زنجیره‌ای و یا این پرونده مربوط بود. خب این نوع سرچ ها نشون میده که نه تنها دنبال پنهان کردن نبوده، بلکه از اینکه پلیس رو دست انداخته بوده و گیر نیفتاده بوده خوشحال هم بوده. حتی یه سری از سرچ های دیگه‌ای که انجام داده بوده مربوط به اسامی قربانی ها و اسامی اعضای خانواده قربانی ها بوده. بارها و بارها با اکانت خودش پادکست ها و مستند هایی که در رابطه با این پرونده ساخته شده بودن رو تماشا کرده بوده. و این خیلی وحشتناکه. فرض کنید آدم داره راجع به یک پرونده‌ای محتوا سازی میکنه، یک پرونده حل نشده و خود اون قاتل زنجیره‌ای نشسته، احتمالاً یه مثلا چوسفیل هم گذاشته جلوش، داره پرونده ها رو میبینه و لذت میبره. یکی از اصلی ترین مخاطب‌های پروپاگورسترین فن‌های پادکست ها یا ویدیوهایی که مربوط به این قتل بوده خود قاتل بوده. رکس تمام مدت توی سرچاش داشت دنبال عکسایی از اعضای خانواده قربانی ها میگشت. و چرا؟ تو به عکس اعضای خانواده قربانی ها چی کار داری؟ خیلی وقتا سرچاش شامل عکس‌های قربانی ها قبل از قتل و بعد از اینکه پلیس اجسادشون رو پیدا کرده بود. یک عالمه از سرچاش مربوط به کرایم سین بود. میخواست ببینه صحنه‌های جرمی که خودش درست کرده چجوری بودن. یه خانومی به اسم نیکول براس حدود 8 سال قبل از دستگیری رکس باهاش رفته بود سر یه دیتی. حالا این موضوع بماند که رکس متأهله و بچه داره و با یکی دیگه رفته سر دیت و همه اینا هی داره برای زنش بیشتر و بیشتر مشخص میشه. حالا اینا به کنار. اون زمان نیکول اسکورت بود و میگه که اون قرار یکی از ترسناکترین اکسپریانس های زندگی من بود زمانی که اسکورت بودم. چرا؟ چون رکس تمام مدت فقط درباره قتل های سریالی لانگ آیلند حرف میزد. میگه جزئیاتی رو تعریف میکرد که من تا اون موقع هیچ وقت نشنیده بودم. انقدر این آدم غرق این پرونده شده بود که من حس کردم رکس داره همه چیز رو رسما توی ذهنش مجسم میکنه و از گفتنش، تعریف کردنش لذت میبره. میگه رکس شبیه کسی بود، آدمی که میخواد به یه چیزی افتخار کنه اما نمیتونه علنی حرف بزنه. حالا بریم با هم بررسی کنیم که چرا اصلا رکس شد مظنون اصلی پلیس. شواهد زیادی به رکس مرتبطه. اولیش دی ان ایه. توی گونی هایی که اجساد پیچیده شده بودن چند تا تار مو وجود داشت. 3 تاش تار موی یک زن سفید پوست بود، یکی هم تار موی یک مرد سفید پوست. اما وقتی این تار موها رو توی دیتابیس بررسی کردن به هیچ کس به هیچ اسمی نخوردن. بعدها مشخص شد که 3 تا از اون موها متعلق به آزا همسر رکس بودن. البته هیچ کس آزا رو متهم نکرد و اصلاً هم مظنون نیست توی این پرونده، چون موقع همه قتل‌ها خارج از شهر بوده. یه بار ایرلند بوده، یه بار مریلند بوده، یه بارم نیوجرسی. پس موهای آزا چجوری اومده توی کرایم سینز؟ موضوع اینه که تو خونه هر کس کلی مو میریزه. روی مبل، روی تخت، کف زمین، توی گاراژ، توی اتاق خواب، همه جا. و این موها ممکنه به کفش یا لباس افرادی که توی اون خونه دارن زندگی میکنن بچسبه و با خودشون ببرن به جاهای دیگه. یعنی وجود دی ان ای یک نفر توی صحنه جرم الزاماً به معنی دخالت در قتل ها نیست. ولی موضوع اینه که دی ان ای خود رکس هم به یکی از صحنه ها میخوره و این خیلی مهمه. بله، پلیس دی ان ای رکس رو توی کرایم سینز پیدا کرده. از اون طرف سوابق کارت بانکی رکس نشون میده که اون به صورت مداوم برای یک اپ دوستیابی، همون تیندر، پول پرداخت میکرده. این پرداخت‌ها به شماره یه برنر فون لینک شده بود، همون مدل موبایلایی که با خانواده مقتولین تماس میگرفته. حتی یک سلفی از طریق همین گوشی‌های ناشناس برای یک سکس ورکر فرستاده بود، سلفی از خودش. از اون طرف رکس توسط دوربین‌های مداربسته یک فروشگاه موبایل توی منهتن دیده شده که داشته برای یه دونه از همین گوشی‌ها شارژ اعتباری می‌خریده. و رکس یک عالمه ایمیل مختلف داره که باهاشون توی سایت ها دنبال طعمه میگشته. یکی از این ایمیلاش اسمش مهمه، اسمش هانتره. شاید خیلی ها از این لقب برای ساخت ایمیل یا نیکنیم یا هر چیزی استفاده کنن، هانتر. ولی وقتی یک آدمی مظنون به قتل‌های زنجیره‌ایه و اسم یکی از ایمیلاش هم هانتره و اتفاقا این آدم تمام مدت دنبال شکار قربانی ها بوده، این دیگه تصادف نیست.
نیست و خیلی هم ترسناکه. یعنی دیگه تو این لول نمیتونیم بگیم آره تصادفی اسم یکی از ایمیلاشو گذاشته بوده هانتر. نه، این آدم واقعا هانتر بوده. IP ادرس اون اکانت تیندر، ایمیل هایی که ساخته شده بود، تمام سرچ هایی که کرده بود توی گوگل، اینا همه یکی بودن. IP ادرس همه اینا برمیگشت به خونه رکس و بله، با همون IP ادرس رکس تمام مدت دنبال اخبار مربوط به پرونده قتل ها میگشته، همین قتل ها. حالا من میخوام اولین سرنخی که تیم تحقیق پلیس متوجه شد و بهتون بگم. مارچ 2022، یعنی اصلا چی شد که به رکس رسیدن. اون اولین سرنخ برای پلیس چی بود؟ یه ماشین. یکی از اولین قربانی هایی که توی ساحل گم شده بود قبل از ناپدید شدنش کنار یک خودرویی دیده شده بود و پلیس بعد از مدت‌ها ردیابی تونست این ماشین رو پیدا کنه و رسیدن به ماشین رکس. همونجا بود که رکس شد مظنون اصلی و تحقیقات رو راجع به رکس آغاز کردن. همونجا بود که پلیس متوجه شد رکس یک تعداد خیلی زیادی برنر فون داره. میخوای چی کار این همه برنر فون؟ برای چی؟ پلیس حتی میفهمه موقعیت مکانی تماس‌ها برمیگشته به محل کار رکس. گفتیم عقب‌تر احتمالاً قاتل وقتی از سر کار داشته میومده بیرون بعد از ظهر قبل از اینکه برسه خونه تماس‌ها رو میگرفت و واقعاً این نظریه درست بود. پلیس بعدها متوجه شد که بعد از هر تماس رکس با کارت اعتباریش خریدهایی توی همون حوالی انجام میداده. یعنی هم تماس از اون منطقه ثبت شده بوده، هم خرید از کارتش و خب اینطوری همه چیز به هم وصل میشه. و حالا برسیم به بخش پیتزا که خیلی براش هیجان داشتم تا برسیم و بهتون بگم. میدونم شما هم ذهنتون درگیر شده بوده احتمال خیلی زیاد که داستان این پیتزا چی شده، ولی خب واقعا نمیشد جلوتر بگم. پلیس الان همه مدارک رو داره بر علیه رکس، اما ما میدونیم که این مدارکیه که اگر رکس وکیل یا تیم دفاعی خفنی استخدام کنه خیلی راحت میتونن این مدارک رو رد کنن. چه مدرکی ردخور نداره؟ حالا به نگیم ردخور نداره، سخت میشه ردش کرد. DNA. پس پلیس الان به DNA رکس نیاز داره، اما DNA هم از رکس ندارن. پس چیکار میکنه؟ روش همیشگی پلیس، بدون اینکه بذارن رکس بفهمه اصلا مظنون شده برای پلیس و داره به زندگیش ادامه میده، پلیس افتاده دنبال رکس تا بتونه یک DNA ازش بگیره. هر جا رکس میرفت یکی دوتا مأمور دنبالش بودن که ببینن آیا رد DNA از خودش باقی میذاره یا نه، تا اینکه یه روز آقای رکس یک پیتزای سفارش داده بوده. این پیتزا رو خورده بوده ولی ته پیتزا رو نگه داشته بوده، دوست نداشته یا حالا هرچی نخورده و این باکس پیتزا رو میندازه توی یک سطل زباله‌ای تو خیابون و این ته مونده های پیتزا پر از DNA رکسه و چی از این بهتر برای پلیس؟ این جعبه رو برمیدارن، DNA رو میبرن برای آزمایش و با نمونه‌ای که روی یکی از اجساد توی ساحل DNA پیدا شده بود، این DNA هم تطابق کامل داشت. گفتیم موی همسرش هم روی بدن قربانی ها پیدا شده بود، اما چون توی زمان تمام قتل ها همسرش خارج از شهر بود، پلیس کاملا مطمئن بود که همسرش هیچ نقشی تو این قتل ها نداشته. صرفاً چون داشته با یه قاتل زندگی میکرده و خب موهاش تو خونه ریخته بوده، DNA هم اومده رفته تو کرایم سین، چون شوهرش یک سیریل کیلر سایکوپت وحشی بود. اتفاقاً رکس طوری زمان قتل ها رو طراحی کرده بود که مطمئن بشه وقتی زنش نیست اون موقع بره قربانی بگیره. و بله، تمام قربانی ها رو موقعی رفته بود سراغشون که زنش از شهر خارج بوده. توی این پرونده من نمیخوام فقط راجع به غم و درد خانواده قربانی ها صحبت کنم، میخوام راجع به خانواده قاتل هم صحبت کنم، چون ببینید توی خیلی از پرونده ها خانواده فرد قاتل هم به نوعی قربانی هن. اما خب متاسفانه اکثر مواقع ازشون صحبت نمیشه. خانواده قاتل هم به نوعی دچار یک فروپاشی روانی میشن، چون آدم‌هایی هستند که سالها داشتن کنار یک نفری زندگی می‌کردن که فکر می‌کردن یک آدم معمولیه و الان دیدن قاتله یا قاتل زنجیره‌ایه. هرگز با خودشون فکر نمی‌کردن این کسی که ما داریم 24/7 باهاش وقت می‌گذرونیم، مثلا شریک زندگیمونه، پدر بچه‌هامونه، یک هیولا باشه. وقتی رکس دستگیر شد، خیلی‌ها فقط به جنایت‌ها فکر کردن، خیلی‌ها فقط به خانواده قربانی‌ها فکر کردن، ولی خانواده رکس هم توی یک جهنم جدیدی افتاده بودن. زنش الان دچار سرطانه و بیمه‌شون هم به زودی تموم میشه، چون تحت پوشش شغلی رکس بود و الان دیگه رکس شغلی نداره. و صادقانه نگاه کنیم کی میاد به زن یک قاتل سریالی مثلا حالا پولی کمک کنه که بتونه بره سرطانش رو درمان کنه؟
پسرشون کریستوفر یک ناتوانی جسمی داره و حالا همه چیز توی زندگیشون زیر و رو شده. و منظورم این نیست که تنها قربانی های پرونده خانواده رکسن، اما میخوام به یه چیز دیگه اشاره کنم. رفتار پلیس هم با این خانواده اصلا خوب نبود و خیلی بیرحمانه بود. پلیس وقتی میره خونه رکس تا همه چیز رو جستجو کنه، به معنای واقعی همه چیز رو تو خونه نابود میکنن، در حدی که وان حموم رو میکنن، میبرن، میذارن اونور تا مطمئن شن که رکس جسدی زیرش قایم نکرده باشه. در پی این جستجوی بسیار بسیار خشن پلیس، گربه های خانواده آسیب دیدن. از تمام پت هایی که داشتن فقط سگی که همراه کریستوفر بود سالم مونده. یک سگی بود از این سرویس داگ ها مخصوص خود کریستوفر که خب حالا یک ناتوانی داشته. میدونید پوینتم چیه؟ من کاملا درک میکنم که پلیس برای همچین پرونده‌ای باید وجب به وجب خونه رو بگرده، اوکی، اما میتونستید یه ذره اوکی تر این کار رو بکنید با خشونت کمتر، چون واقعا خانواده اون شخصی که مجرمه گناهی نکردن، اون اصلا خبر نداشتن. anyway خواستم راجب خانواده‌اش هم یه صحبتی کرده باشم که در جریان محیط و شرایط باشید. حالا الان میخوام راجب قربانی ها بیشتر براتون صحبت کنم. یکی از قربانی ها زنی بود به اسم میگن واترمن. در واقع اولین جسدی که توی ساحل گیلگو شناسایی شد. میگن اون موقع 22 سالش بود. خانواده‌اش میگن که اگه فقط یک بار میگن رو میدیدی عاشقش میشدی. شوخ، باهوش، دلپاک، اما همین دلپاک بودن بیش از حدش باعث شد که دنیای بیرحم اطرافش رو درست نتونه تشخیص بده. وقتی که خیلی بچه بود حس رها شدگی داشت. مادرش حضانتش رو از دست داده بود و مادر بزرگش داشت بزرگش میکرد. خب این برای یک کودک خیلی سخته که با مادر خودش زندگی نکنه صرفاً به خاطر اینکه مادرش حضانتش رو از دست داده. این خشم و سردرگمی باعث شد میگن از دوران نوجوانی رو به الکل بیاره. ولی تو همون دوران نوجوانی متوجه شد که باردار شده و از اونجا به بعد ورق برمیگرده. اول از همه که تصمیم میگیره بچه رو نگه داره. با وجود اینکه نوجوان بود میگه من همه چیز رو عوض میکنم. الکل رو گذاشت کنار، رفت یک شغلی پیدا کرد، شروع کرد به کار کردن، شروع کرد به سیوینگ کردن و فقط یک هدف داشت توی زندگیش. دخترم باید زندگی راحت و خوبی داشته باشه و دخترم الان همه چیز منه. بعد از به دنیا اومدن بچهش که خب یک دختری هم بود، واقعا زندگیش عوض شد. اما دنیا خیلی وقتها بیرحم‌تر از اون چیزیه که شما هر چقدر هم تلاش کنی بتونی همه چیز رو عالی جلو ببری. خیلی وقتا شما زیاد تلاش میکنی توی زندگی ولی به اون ریزالتی که میخوای نمیرسی. میگن خیلی تلاش کرد که پول در بیاره اما حقوق درست و حسابی بهش نمیدادن. برای همین مجبور شد کارهایی بکنه که اصلا دوست نداشت. میگن تبدیل شده بود به اسکورت، اما از این اسکورت هایی که خدمات جنسی هم انجام میداد و مادرش تا اون لحظه خبر نداشت و بعد از یک زمانی به بعد از طریق یکی از دوستاش متوجه شد که شغل میگن چیه و خب واقعا دنیای مادرش فرو ریخت. اما چی کار میتونست بکنه؟ میگن دیگه افتاده بود توی اون مسیر. توی اون دوران میگن با یک آقایی به اسم آکی آشنا شده بود. توی نگاه اول برای میگن این آکی یک آدم مهربون و موفق به نظر رسیده بود و خب همین شده بود که با هم ارتباطشون رو ادامه داده بودن. حتی شما هم از بیرون زندگی میگن رو با آکی میدیدید، شاید حسرتش رو میخوردید. زندگی داشت که خیلی‌ها فقط میتونستن آرزوشو داشته باشن، یک آزادی زمانی، پول کافی برای لذت بردن از زندگی و هر چیزی که دلش میخواست رو آکی در اختیارش میذاشت. میگن حالتی بود که مدام با خودش میگفت من همچین آینده‌ای رو باید برای دخترم بسازم. اما همین آقای آکی باعث شد که میگن اسکورت شه. اومد و بهش گفت که اسکورت شدن یکی از بهترین راه‌ها برای زندگیه و انقدر روی ذهن میگن راه رفت که میگن قانع شد آره واقعا اسکورت شدن بهترین راهه. میگن شروع میکنه به گذاشتن آگهی و خیلی سریع آکی تبدیل شد به نقش پیمپ توی زندگیش یا حالا همون دلالش. خودش میگن رو میبرد برای ملاقات با کلاینت ها و مادر میگن اصلا از این موضوع خوشحال نبود، اما میگن میگفت ما داریم پول خوبی در میاریم. توی یکی از همین شبها آکی میگن رو برد توی یک هتلی توی لانگ آیلند. اونجا پیادهش کرد. میگن میخواست یک کلاینتی رو ببینه. دوربین ها نشون میدن که 1:30 نصف شب میگن از هتل تنها بیرون رفته و این آخرین باریه که
هر کسی مگن رو زنده دیده. ما نمیدونیم دقیقاً چه اتفاقی برای مگن افتاده، اما همون لحظه‌ای بوده که قاتلش رو ملاقات کرده. دومین جسد متعلق به زنی بود به اسم مورین برینرد بارنز. مورین از بچگی شخصیت خیلی عمیقی داشت. توی های اسکول سوالهایی مثل این که آیا بهشت یک مکان فیزیکیه یا فقط یک حالت ذهنی ذهنش رو مشغول می‌کرد. همیشه سرش توی کتاب بود، یک بوک لاور بزرگ بود. انقدر غرق میشد توی کتاب که اگه یک کامیون از کنارش رد میشد نمیفهمید. البته این به این معنی نبود که از دنیای واقعی جدا شده باشه. فقط واقعا عاشق فکر کردن، کشف کردن و غرق شدن توی ایده های مختلف بود. به خواهرش میگفت دنیا پر از معماست و فقط کافیه عمیق‌تر بگردی تا جواب رو پیدا کنی. دوران نوجوانیش هم خیلی شورش داشت، ولی نه از اون شورشایی که فکر کنیم مثلا میپیچون میرفت با پسرای مختلف یا با رفیقای دخترش عشق و حال و اینا. نه، شورشش این بود که مدرسه رو میپیچون میرفت کتابخونه. و چیزی که این دختر رو خیلی خاص کرده بود این بودش که انقدر توی دنیای کتاب‌ها خیال پردازی کرده بود که دنیای واقعی رو بی‌تفاوت نگاه می‌کرد. خیلی قلب مهربونی داشت. یه بار که با خواهرش میسی همخونه بودن و با هم زندگی می‌کردن، 2 بچه گربه هوملس پیدا می‌کنه. این بچه گربه‌ها بدنشون خیلی کثیف بود، پر از کک بودن و اینو در نظر بگیرید که وضعیت مالی این 2 خواهر اصلاً خوب نیست. خواهرش بهش میگه ببین ما خودمونم نمیتونیم از پس زندگیمون بر بیاییم. اینا رو چرا آوردی؟ ولی مورین جواب داد یعنی چی اینا رو چرا آوردی؟ نمیتونیم انقدر بیرحم زندگی کنیم. این بچه گربه ها به مراقبت نیاز دارن. با همون پول خیلی کمی که داشت رفت یک شامپوی ضد کک خرید و ساعت‌ها وقت گذاشت تا کک ها رو از بدن این بچه گربه ها بیرون بیاره و شد سرپرست دائمشون. میگم کلاً خیلی قلب بزرگ و مهربونی داشت تا سن 21 سالگیش برسیم. و الان توی سن 21 سالگی یک دختر 4 ساله داره. این در حالیه که هیچ درآمد ثابتی نداره. همه چیز رو امتحان کرد. رفت مرکز تماس وایساد، پیک پیتزا شد، اما هیچ کدوم از این شغلا براش جواب نمیدادن و درآمد بسیار بسیار کمی رو بهش میدادن. حتی میگه من میخوام وارد صنعت موسیقی بشم چون خب خیلی همیشه موسیقی رو دوست داشت. اما هیچ کدوم از این تصمیم ها درآمدشون اونقدر کافی نبود که بتونه حتی امورات ساده و روزمره‌ش و زندگی سادهش رو بگذرونه. حالا اصلا سیوینگ کردن و بریز و بپاش به کنار. تصمیم گرفت برای تأمین هزینه ها مدل بشه. شنیده بود که دخترهایی که جوونن، زیبان، خوش‌اندامن، لاغرن مثلا میتونن که مدل شن و از این راه درآمدهای خوبی کسب میکنن. میره توی یک سایت مدلینگ و عکساشو میذاره و ایمیل ها براش سرازیر میشن. اما این ایمیل ها صرفاً از شرکت مدلینگ نبودن، از شرکت هایی بودن که خودشون رو شرکت مدلینگ معرفی میکردن ولی در واقع ایجنسی های اسکورت بودن. با وعده پول خوب و یک راه سریع برای تبدیل شدن به مدل کم کم کشیده شد تو دل اسکورت شدن. اولش این شرکت ها بهش گفتن که ببین این شغل مثل رقصه بدون رابطه جنسی، فقط یه مرحله برای رسیدن به مدل شدن واقعیه و کم کم وارد کار شد. یه بار یکی از به اصطلاح استعدادیاب ها بهش گفت اگه بیاد نیویورک میتونه براش کار مدلینگ واقعی جور کنه. مورین از خوشحالی داشت بال در می آورد. از همون روز اول احساس میکرد زندگی جدیدی براش آغاز شده. خیلی زود با اسمهایی مثل ماری یا جولیانا شروع کرد به فعالیت. ولی خب واقعا کار مدلینگ نمی کرد و تبدیل شده بود به اسکورت. هیچ وقت هم به خانواده‌اش دقیق نگفت که داره چی کار میکنه. حتی به میسی خواهرش که خیلی با هم صمیمی بودن و همه چیزو به هم میگفتن. وقتی میسی ازش میپرسید چرا انقدر میری منهتن و میای، مورین یک لبخندی میزد و خیلی سریع موضوع رو عوض میکرد. از جایی به بعد این رفتار برای میسی نگران کننده شد و این سوال تو ذهنش بود که چرا خواهر من از یک سوال ساده باید انقدر فرار کنه و جواب نده و تفره بره. بیشتر وقتها مورین مشتری ها رو توی هتل ها میدید و از اوت کال دوری میکرد. اوت کال اگر یادتون باشه یعنی همون رفتن به خونه کلاینت یا حالا مکان انتخابی اونا. یعنی مورین میگفت شما بیایید به مکان من. ولی 9 جولای سال 2007 حدود نیمه شب به دوستش زنگ زد و گفت که داره میره به یک اوت کال. خب این عجیب بود به خاطر اینکه اصلا هیچ وقت اوت کال نمیرفت. اون شب آخرین شبی بود که زنده دیده شد. وقتی میسی و برادرش فهمیدن که گم شده، خودشون رفتن نیویورک و با عکس مورین از مردم توی خیابونا دونه دونه میپرسیدن که این زنو دیدین لطفاً بگین.
اگه نیویورک رفته باشین میدونین که مردم همیشه در حال دویدن و عجله کردنن. خیلی وقتا حتی وای نمیسن که گوش بدن و خیلی از آدم‌ها یا توجه نمی‌کردن به خواهر و برادرش و یا اینکه اگرم وای میستادن و صحبت می‌کردن اصلا مورین رو ندیده بودن. سراغ پلیس هم میرن. همه اینا رو به پلیس میگن اما پلیس اصلا پرونده رو جدی نمیگیره چون مورین اسکورت بود. میگه که مورین احتمالاً خودش فرار کرده و خب متاسفانه چیزی که ما در پرونده های جنایی خیلی زیاد میبینیم وقتی صحبت از سکس ورکرها یا اسکورت ها میشه انگار جون آدم ها طبقه بندی میشه و پلیس اینجوریه که اسکورت نه خیلی جونش مهم نیست. جسدش 3.5 سال بعد توی ساحل گیلگو پیدا شد. دوست صمیمیش سارا به مدت چندین ماه تماسهای مختلف از قاتلش دریافت میکرد. قاتل حتی تلاش کرده بود با سارا جوری صحبت کنه که وادارش کنه تا جای تتوهای مورین رو تایید کنه. برای مدت طولانی قاتل به سارا میگفت ببین من دوستتو دیدم، زنده است، توی یک خونه توی کوینز نیویورک داره زندگی میکنه، نگران نباش. ولی خب تمام این حرفاش سرنخهای اشتباه بود، دروغ بود و قاتل فقط داشت بازی روانی انجام میداد. و تماس‌ها رو دقت کنید، قاتل به یکی از خانواده ها میگه که مثلا عزیزت مرده، جسدش جلوی من، پوسیده شدنش رو دارم میبینم. و توی اون یکی تماس به طرف میگه که عزیزت داره یه جا زندگی میکنه و نگران نباش که بعدها اگر طرف امیدوار نگهش داره، بعدها که مثلا طرف فهمید دوست من، خواهر من، عزیز من مرده، خب فروپاشی روانی براش اتفاق میفته. یعنی رکس انقدر مغز بیماری داشته. یه چیز دیگه که راجع به کیس مورین خیلی برای من عجیب بود و لازم میدونم براتون تعریف کنم. مورین دقیقاً قبل از ناپدید شدنش توی مای اسپیس یک پستی گذاشته بود و نوشته بود که من مدتی خیلی دارم کابوس میبینم. کابوس یک قاتل سریالی. و بعد از چند روز خودش توسط یک قاتل سریالی شکار میشه و من الان موهای بدنم سیخ شده، مرمور شدم. سومین قربانی ملیسا بارتلمی بود، همون دختری که اوایل پرونده بهش اشاره کردیم و ازش کمی حرف زدیم و خب حالا میخوایم بیشتر باش آشناشیم. ملیسا متولد نیویورک بود، یک روحیه قوی، بی‌پروا و واقعا جسور داشت و این روحیه رو از مادرش گرفته بود. حتی زمان به دنیا اومدن ملیسا هم یک زمان خاصی بود و یک خاطره بانمکی هستش میخوام براتون تعریف کنم. مادرش لین موقع زایمان رفته بود توی یک بیمارستانی که بیمارستان کاتولیک ها بود. خب داشت از درد زایمان فریاد میزد و یک راهبه‌ای میاد بالای سرش و بهش میگه که هیچ ساکت، داد نزن، فریاد نزن، بقیه مریض ها رو بیدار میکنی. و لین مادر ملیسا همونطوری که داشت فریاد میزد از درد برمیگرده به این راهبه میگه خفه شو، تو که توی زندگی تا حالا یه بارم سکس نداشتی، اصلا چه میدونی از درد زایمان و هر چیزی. و من واقعا اینجا که داشتم اسکریپتو مینوشتم ریسه رفتم از خنده. خب این روحیه قوی و جنگجو توی خانواده‌شون موج میزد. ملیسا قد کوتاهی داشت، فقط 148 سانتی متر بود، ولی کسی جلودارش نبود. از این دخترهایی بود که خیلی راحت میرفت جلوی یک مردی که حتی 3 برابر خودش قد و هیکل داره وای میستاد و حالتی که چیه؟ ناپدریش جف توی یک مستندی میگه که اگر کسی با ملیسا در میافتاد، ملیسا بلا استثناء بهش مشت میزد بدون تعارف. منظورش از این کسی مثلا مردهایی بودن که شاید مزاحمت براش به وجود می آوردن. برای همین واسه ملیسا یک قانونی گذاشته بودن و اون قانون هم این بود: اول از همه تو نزن. یه حالتی که تو شروع کننده کتککاری نباش، حداقل انقدر ما نخوایم بیایم مثلا پلیس استیشن. ملیسا سنش که بیشتر شد به خانواده‌اش گفت که میخواد آرایشگاه خودش رو راه بندازه. خواهرش آماندا خیلی به ملیسا وابسته بود، خب ما عقب‌تر هم اشاره کردیم، و جدایی براشون واقعا سخت بود. ولی برنامه ملیسا این بود که ببین من یه مدت اول میرم توی یک سالونی کار میکنم، مشتری جذب میکنم، پول جمع میکنم و بعد آرایشگاه خودم رو راه میندازم. مثل اینکه مدتی توی شهر دیگه ای زندگی میکرد و تصمیم میگیره برای هنر آرایشگری برگرده به نیویورک. ولی وقتی رسید به نیویورک شرایط سخت‌تر از چیزی بود که فکرشو میکرد. انقدر هزینه ها بالا بود که حتی نمیتونست بیلهاش رو پرداخت کنه. خب درآمدش توی اون آرایشگاه خیلی کم بود. از آرایشگاه اومد بیرون و رفت توی یک بار تاپلس مشغول به کار کردن. پدر و مادرش وقتی فهمیدن که داره توی یک بار تاپلس کار میکنه خیلی ناراحت شدن، دعواش کردن. ولی ملیسا بهشون اطمینان داد که مامان بابا نگران نباشید، هیچ کس منو تاچ نمیکنه، من فقط دارم با
یک لباس خاصی که در واقع بالا تنم برهنه است یه جا کار میکنم که بتونم پول در بیارم و یه روزی برای خودم اون چیزهایی که دوست دارم رو بسازم. آماندا میدونست که خواهرش به واسطه کار کردن توی اون بار تاپلس با پروسه اسکورت شدن و اینا هم آشنا شده و داره به پدر مادرش دروغ میگه، ولی خب هیچ وقت پشت خواهرش رو خالی نکرده بود. آماندا هیچ وقت اون قانونی که خواهرها بین خودشون دارن و هیچ وقت رازهاشون رو به کسی نمیگن رو زیر پا نذاشت. اما خب این به این معنا نبود که نگران ملیسا هم نباشه، ولی ملیسا مدام بهش میگفت که نگران نباش، من فقط با یه سری مرد میرم سر دیت، هیچ کاری نمیکنم. اسکورت بودن با سکس ورکر بودن فرق میکنه. ولی کم کم یه سری چیزهایی رو برای آماندا گفت، یه سری واقعیت‌ها رو اعتراف کرد. مثلا گفت که آره خب بعضی وقتا بعضی مشتری‌ها هستن که چیزهای بیشتری میخوان اما خب پول بیشتری هم میدن. آماندا خیلی نگران ملیسا بود و هر بار که ملیسا برمیگشت خونه صحیح و سالم آماندا واقعا خوشحال میشد. یه حالتی بود که انگار هر باری که از خونه ملیسا میزد بیرون منتظر بود دیگه این بار برنگرده. و خب واقعا یکی از بارها هم همین اتفاق میفته. ملیسا از در خونه میزنه بیرون اما هرگز برنمیگرده. ملیسا با تمام پولهایی که در می آورد مدام برای خانواده‌اش هدیه می‌خرید. اصلا عاشق این بود که یک بخش عظیمی از درآمدش رو برای خانواده‌اش کادو بخره. ولی اواخر سال 2008 رفتار ملیسا عوض شد. کم کم رفتارش شروع شد که من از این شغل خسته شدم، دلم می‌خواد برگردم پیش مامان و بابا، دیگه دلم نمی‌خواد اسکورت باشم. تا 12 جولای سال 2009 که از خونه بیرون رفت تا با یک کلاینتی دیدار کنه و دیگه هیچ وقت زنده برنگشت. خانواده ملیسا هم مثل خانواده مورین هر کاری کردن، هر کاری که از دستشون برمیاد انجام دادن تا بتونن ملیسا رو پیدا کنن. مطمئن بودن، شک نداشتن که ملیسا فرار نکرده. اما خب پلیس رو میشناسید دیگه. پلیس فقط و فقط یک تئوری داشت، اونم این که نه، ملیسا اسکورت بوده، ملیسا خودش فرار کرده. خانواده‌اش هر روز به پلیس زنگ می‌زدن و پلیس دیگه رفتارش اینجوری بود که وقتی تلفن رو برمی‌داشت میدید خانواده ملیسا، گوشی رو روی خانواده ملیسا قطع می‌کرد. آماندا هم دیگه مجبور شده بود از یه جایی به بعد که دیگه خبری از ملیسا نبود واقعیت کار ملیسا رو به پدر و مادرش بگه. و میدونید که از سخت‌ترین لحظه‌های زندگیش بود. احساس گناه کرده بود. اون فکری که شاید اگر من زودتر به خانواده میگفتم که ملیسا داره به عنوان اسکورت کار میکنه، ملیسا الان زنده بود، هرگز براش اتفاقی نمیافتاد. در حالی که ما میدونیم این شایدها و ولی و اما و اگرها اونقدر توی روند یک اتفاقی افتادن تأثیری نداره. و حالا جالبه پلیس این وسط به آماندا شک کرده بود و میگفتش که تو چرا یک سری چیزها رو از ما پنهان میکنی؟ و من به آماندا حق میدم، به خاطر اینکه توی این پوینت پلیس اصلا کمکی نکرده به این خانواده. معلومه که آماندا تراست ایشو داره به پلیس. به هر حال آماندا کم کم مجبور میشه همه چیزو به پلیس بگه. میگه که ملیسا با یک مردی به اسم جان دیده شده بود. خانواده‌اش فکر می‌کردن که دوست پسرشه، ولی در واقع این مرد پیمپ ملیسا بوده، یا بهتر بگیم این مرد همون کسی بود که ملیسا رو وارد دنیای اسکورت کرده بود. این آقای جان اول باهاش وارد رابطه شده بود و بعد کم کم شروع کرده بود گول زدنش که نگران نباش، این کار اصلا کار پرخطری نیست، اگه نخوای با کسی رابطه جنسی برقرار کنی نمی‌کنی، کنترل همه چی دست خودته، این فقط یک راهیه برای اینکه پول به دست بیاری و وقتی پول داشته باشی قدرت دستته. ولی همین که ملیسا وارد کار شد، این مرد فقط ازش سوء استفاده کرد. بارها و بارها ملیسا رو کتک زده بود، بارها و بارها خشونت فیزیکی به ملیسا نشون داده بود. ملیسا 3 بار رفت بیمارستان به خاطر ضربه شدیدی که به سرش وارد شده بود و خب این ضربه ها توسط جان به وجود اومده بود. 1 بار هم به خاطر آسیب شدید به ریه‌اش توی بیمارستان بستری شد. و این مرد تا جایی داشت جلو میرفت که ملیسا دیگه هیچ کنترلی روی زندگیش نداشت، هیچ کنترلی برای خودش باقی نمونده بود و الان این دختر ناپدید شده. خب برای مدت طولانی این جان مسئول اصلی پلیس بود، اما بعد از پیدا شدن قاتل اصلی جان از لیست مسئولین میره کنار. ولی بیاید یه چیزی رو با هم بررسی کنیم. درسته که ملیسا جونش توسط یک قاتل زنجیره‌ای و یک مرد دیگه گرفته شده، اما اگر جان ملیسا رو وارد این کار نمی‌کرد شاید ملیسا زنده بود. قربانی بعدی امبرلین کاستلوی 27 ساله بود، یک دختر مهربون، صمیمی و با اعتماد به نفس. امبر هم اندام کوچیکی داشت و یه خواهری داشت به اسم کیم که کیم هم خواهرش بود، هم مادرش، هم دوست صمیمیش.
چقدر یه سری چیزا تو این پرونده عجیبه. مثلا ببینید اکثر قربانی ها خواهرهای صمیمی دارن تو زندگیشون. anyway امبر همیشه کودکی شادی داشت تا وقتی که 5 سالش شد. یه مرد 26 ساله که همسایه‌شون بود پیشنهاد داد که امبر و خواهرش و یک دختر دیگه که دوستشون بود رو ببره پارک که همه با هم تنیس بازی کنن. معلوم نیست دقیقاً چی شد، اما اون مرد امبر رو کشونده بود توی بوته ها و بهش تعرض کرده بود و این اتفاق برای خود امبر و خانواده‌اش خیلی سنگین تموم شد. خانواده‌اش نابود شدن. و من تو پرانتز میخوام اینو بهتون بگم، خواهش میکنم کودکانتون رو با غریبه، همسایه، حتی فامیل نفرستید جایی بدون حضور خودتون. پدر امبر وقتی فهمید که اون مرد 26 ساله به امبر تعرض کرده، یک اسلحه داشت. اسلحه رو برداشت، برد گذاشت رو سر اون مرد، شلیک نکرد، بینشون درگیری پیش اومد. نمیدونیم که پدر امبر به خاطر این کار دستگیر شد یا نه، ولی میدونیم که زندگیشون کلاً از اون روز به بعد فرو ریخت. امبر آسیب روانی شدید دید و تمام مدت خودش رو مقصر میدونست. پدر و مادر امبر هم تمام مدت خودشون رو مقصر میدونستن که ما نباید این دوتا بچه رو ول میکردیم با یه مثلا پسر همسایه بره یه جایی. کیم خواهر امبر برای اینکه خرج خانواده رو بده رقصنده مجالس مجردی شد. ایجنسی که براش کار میکرد بهش گفته بود که ببین هیچ فعالیت جنسی اینجا مجاز نیست، ولی با اون لحنایی گفته بود که منظورش اینه هر کاری خاصی بکن ولی به ما ربط نداره. پولتو نقد بگیر، حرفی هم به کسی نزن، سرت به کار خودت باشه، ما هم سرمون به کار خودمونه. خب کیم شبها بیشتر از $800 در می آورد، در حالی که همسن و سالهاش داشتن توی فست فودها با ساعتی $10 به زور کار میکردن. پس کیم چسبیده بود به این کار به خاطر اینکه داشت مخارج تمام خانواده رو این کار تامین میکرد. با کلاینتاش مرز میذاشت، از یک حدی بیشتر جلو نمیرفت و تمام مدت فقط به فکر پول درآوردن بود و هدفش نجات خانواده‌اش. بعدها که امبر یه ذره سنش بیشتر شد، اون هم ملحق شد به این کار، ولی خب روحیه‌اش با بقیه فرق داشت. روحیه امبر خیلی لطیف‌تر بود. توی اون محیطی که همه دنبال پول درآوردن بودن و به قولی گرگ بودن، امبر دنبال دوستی و تعلق خاطر بود و این میتونه واقعا کشنده باشه توی چنین شغلایی، چون خیلی ها از شما سوء استفاده میکنن. دلش میخواست یه سر توی جمع باشه، خودش رو اثبات کنه، خودش رو نشون بده. بیش از حد معصوم به نظر میومد برای چنین کارهایی. حتی یه بار یکی از رقصنده ها به خاطر دستگیری دوست پسرش به وکیل نیاز داشت، ولی خب هیچ پولی نداشت و امبر تصمیم میگیره بره برای یک وکیلی برقصه و حالا شاید بیشتر از رقص ما نمیدونیم که در ازای این خدمات به اصطلاح این وکیل یک وکالت رایگانی برای اون دختر انجام، در واقع برای دوست پسر اون دختر انجام بده. خب امبر یک دل بسیار بزرگ و دریایی و مهربون داره توی یک محیط خیلی خشن و طولی نمیکشه که درگیر اعتیاد میشه. برای تامین مواد شروع میکنه به دزدی از مشتریهاش و این میشه که ایجنسی اخراجش میکنه. یک ازدواج کوتاه مدت هم داشت، ولی خب هیچی درست پیش نمیرفت و از اون ازدواج اومد بیرون. امبر همیشه دلش میخواست تو زندگیش خوشحال باشه، ولی انگار خوشحالی ازش فرار میکرد. دائم دنبال شادی بود، اما توی جاده های اشتباه. در عین اینکه دختر فوق‌العاده‌ای بود، درونش یک درد عمیقی داشت. کلیسا میرفت، سعی میکرد خودش رو پاک کنه از گناهایی که حالا تو ذهن خودش انجام داده، اما دوباره میافتاد تو دام اعتیاد و اسکورت شدن. کیم هم مشغول کار بود، ولی چون حد و مرزهای خودش رو رعایت کرده بود، هنوز داشت با اون ایجنسی کار میکرد و خواهرها از هم فاصله گرفتن، نه به خاطر اینکه اختلافی بینشون به وجود اومده باشه، اما خب کیم دائم به امبر میگفتش که ببینین قرارهای پر ریسک و خطرناک رو باید بذاری کنار. امبر اما نمیتونست، به خاطر اینکه شدیداً درگیر مواد شده بود و دیگه دنبال هر راهی میگشت که بتونه ذره پول در بیاره. الان دیگه هدف اصلیش از پول درآوردن تأمین خانواده یا خرج و مخارج خودش نبود، بلکه گرفتن مواد بود. امبر یکی از آخرین قربانی ها بود. چند ماه ناپدید میشه. همه، حتی خواهرش، خانوادش، همه فکر میکردن که امبر خودش رفته، تا اینکه کیم یک تماسی دریافت میکنه و اون تماس شامل این بود که جسد امبر رو توی گیلگو بیچ پیدا کردن. غم انگیزتر از همه این بودش که بعد از تمام این اتفاقها کیم یک وسواس خیلی خاص و زیادی پیدا کرد برای اینکه بتونه عدالت رو واسه امبر اجرا کنه، اونم به تنهایی.
یک ابسشنی پیدا کرد به پرونده‌های جنایی. شروع کرد به مطالعه کردن و خوندن و دیدن هر آنچه در رابطه با قاتل‌های سریالی بود. حتی یک بار به ذهنش رسید که خودش رو به عنوان طعمه آنلاین جا بزنه تا شاید این قاتل بهش پیام بده. میگفت اگه پلیس نتونسته قاتل خواهرم رو پیدا کنه، من باید بتونم. و تمام اینا، یعنی زندگی این دختر هم کاملا نابود شده بود. لقبی که به رکس داده بودن لانگ آیلند سیریال کیلر بود. و این رو در نظر بگیرید که در حال حاضر فقط برای 3 تا از قتل‌ها تونستن متهمش کنن. همون داستان همیشگی، میدونن همه قتل‌ها کار خودشه، الگوها یکسانه، همه چیز یکسانه، اما مدارک فیزیکی فقط برای 3 تا قتل دارن. جسیکا تیلر یکی دیگه از قربانی‌ها بود. سر و دستاش توی ساحل پیدا شد، ولی بقایای بدنش مربوط به 8 سال قبل بود و بله، قاتل بدن جسیکا رو تیکه تیکه کرده بود. یه سری از اعضای بدنش حدود 65 کیلومتر دورتر تیکه تیکه پیدا شدن. همین داستان درباره والری مک هم صادقه. اون هم فقط سر و دستاش توی ساحل پیدا شد و بقیه بدنش 65 کیلومتر اون طرفتر بود. به خاطر این متفاوت بودن لوکیشن، رکس و تیم وکلاش ادعا میکنن که مثلا بیگناه هم و اینا کار من نبوده. اما تحلیلگرا میگن اگر تمام این قتل‌ها کار یک نفر باشه، کار یک قاتل باشه، خب اصلا چیز بعیدی نیست اولا. دوما ممکنه به خاطر این باشه که شخصیتش تو طول زمان تغییر کرده باشه. همه ما آدم‌ها شخصیتمون تغییر میکنه، پس چرا نه؟ یک قاتل هم میتونه شخصیتش تو قتل‌هاش تغییر کنه. شاید اوایل خیلی نگران بوده واسه قتل‌هایی که انجام میداده، برای همین بدن‌ها رو تیکه تیکه میکرده، اما بعدتر با افزایش اعتماد به نفسش اجساد رو کامل توی ساحل‌ها، یعنی میدونید بدون اینکه تیکه تیکه کنه، رها میکرده. چون دیگه خیالش راحت بوده هیچ کس منو پیدا نمیکنه، هیچ کس این اجساد رو پیدا نمیکنه. حتی همین الان هم ممکنه جاهایی جسدهایی دفن شده باشه که همین قاتل جونشون رو گرفته ولی کشف نشدن. یکی دیگه از قربانی‌ها دختری بود که به اسم پیچز شناخته میشه، چون یه تتویی داشت که شکل یه هلوی قلب مانند بود روی سینه‌اش. ولی خب این زن یک جین دوه، اسم واقعیش معلوم نیست، یک دختر سیاه‌پوست جوان که لباس تنش بود و طلا جواهر هم همراه خودش داشت. بالا تنه بدنش سالها پیش داخل یک سطل زباله پیدا شد و بقیه اندامش توی گیلگوبیچ. یادتونه اوایل پرونده گفتیم یکی از قربانی‌ها کودک بود، یک کودکی کنار یک بدنی پیدا شده بود. این کودک کنار بدن همین جین دو بود. نیروی پلیس و تیم محقق‌ها احتمال میدن که این کودک دختر خود این جین دو بوده. شاید چون هیچ کسی رو نداشته که بتونه مراقب بچه کوچیکش باشه، با خودش سر قرارهای کاریش به عنوان اسکورت می‌بردتش و پلیس ها معتقدن که قاتل برای از بین بردن شاهد این کودک رو کشته، هرچند این کودک انقدر کوچیک بوده که شهادتی نمیتونسته بده. یه قربانی دیگه هم بوده، تنها قربانی مرد در این پرونده، یک مرد آسیایی شناخته شده، ولی خب اطلاعات کاملی از هویت جنسی یا اسم کاملش در دسترس نیست. فقط وقتی پیداش کردن لباس زنونه تنش داشته اما مرد بوده. احتمال دادن که اون هم اسکورت بوده و خدماتش رو آنلاین آگهی می‌کرده. حالا این که چرا ما بین این همه قربانی زن یک قربانی مرد وجود داره، اینو میخوام بهتون بگم. نظریه اینه این مرد به خاطر تفاوت ظاهری با اون چیزی که توی آگهی نوشته بوده قاتل رو عصبانی کرده. گرفتید داستان چی شد؟ یعنی برگشته گفته من زنم، مثلا قدم اینجوریه، وزنم اونجوریه، ولی در واقع مرد بوده. خودش رو تو قالب یک زن جا زده بوده و قاتل وقتی دیدتش عصبانی شده. حالا چرا این تئوری وجود داره؟ به خاطر اینکه مدل به قتل رسیدن این قربانی با بقیه فرق داره. این قربانی بر اثر اصابت یک جسم سخت به سرش جونش رو از دست داده، در حالی که تمام قربانی‌های دیگه با خفگی به قتل رسیدن. یک قربانی دیگه هم بود که اوایل بهش میگفتن فایر آیلند جین دو، ولی الان میدونیم اسمش کرن ورگاتا بوده. پاهای کرن دهه‌ها پیش داخل پلاستیک پیدا شد و بقیه بدنش توی گیلگوبیچ. ولی بیایید دوباره یک فلش بکی بزنیم به شنن. پلیس میگه که شنن قربانی
قاتل زنجیره لانگ آیلند نیست. ولی خب گم شدن شنن باعث شد که کل این پرونده باز شه. یعنی اگر شنن گم نمیشد شاید هیچ وقت اجساد قربانی‌های دیگه پیدا نمی‌شدن، چون کسی اصلا توی اون مناطق نمیرفت که دنبال یکی دیگه بگرده که بعد حالا اجسادی رو پیدا کنه. دیسمبر 2011 درست 1 سال بعد از کشف اولین قربانی‌های گیلگو بیچ، جسد شنن توی منطقه‌ای پیدا شد که خانواده‌اش واقعا داغون شدن. تا اون لحظه همه منتظر بودن که شنن خودش برگرده. راجب شنن میگن که یک دختر مستقل و با اراده بود که زندگی سختی داشته. دوستاش میگن گاهی رفتارش بی‌ثبات میشد، چون توی دوران کودکی مدام از این فاستر هوم به اون یکی مثلا فاستر هوم میرفت، منتقل میشد و خب خیلی دوران کودکی بدی داشت. از همون بچگی هم براش تشخیص اختلال بایپولار داده بودن. دارو میخورد حتی بابت این دیسوردر، اما از یه جایی به بعد این داروها رو قطع میکنه، چون با اطرافیانش گفته بود احساس میکنم حالم خیلی بهتره و دیگه به دارو نیاز ندارم. یکی از بزرگترین آرزوهاش این بود که انقدر مستقل شه، انقدر پولدار شه که بتونه از خواهر و برادرهاش مراقبت کنه. در واقع بتونه حضانتشون رو بگیره و اونا رو پیش خودش بزرگ کنه. تو رستوران ها کار کرده بود، تو هتل ها منشی شده بود، هر کاری که از دستش برمی اومد میکرد تا بتونه پول جمع کنه. تا با پسری آشنا میشه به اسم الکس و خب دوست دختر دوست پسر بودن و به مرور کم کم الکس این دختر رو وارد دنیای اسکورت میکنه. اول برای ایجنسی ها کار میکرد، اما یه ذره که کار کرد و روش کار کردن رو فهمید، تصمیم گرفت که مستقل شه و سود کامل فقط و فقط مال خودش باشه. برای محافظت از خودش یک راننده خصوصی استخدام کرد به اسم مایکل. این مایکل کلن کارش این بود که دخترهای اسکورت رو از یک محلی تا یک محل دیگه ببره. همونطوری که گفتم 1/3 درآمد هر اسکورت رو میگرفت و اصلا نقش محافظ رو نداشت، واقعا همون در حد درایور بود. تا الان پلیس هیچ مدرک رسمی نتونسته پیدا کنه که رکس با قتل شنن در ارتباط باشه. خود رکس که اصلا هیچ کدوم از قتل رو گردن نگرفته، ولی خانواده و دوستاش مطمئنن که شنن به قتل رسیده، حالا یا توسط رکس یا هر کس دیگه ای. حالا ما چرا داریم اینو میگیم؟ چون پلیس یک نظریه اعصاب خردکن و اذیت کننده ای داره و میگه که شنن که یک دختر جوان بوده در اثر یک حمله عصبی داشته میدویده تو بوتهزار و همونجا سکته کرده، فوت کرده. یعنی اصلا قتل برای شنن اتفاق نیفتاده. فهمیدونید پلیس چرا داره این حرفا میزنه؟ به خاطر اون گذشته‌ای که شنن درگیر مصرف مثلا حالا یه سری داروها برای دیسوردر بایپولارش بوده، یا صرفاً چون مواد مصرف می‌کرده. از این دیدگاه‌های کلیشه‌ای و بیرحمانه که صرفاً چون یک نفر مواد مصرف می‌کرده، صرفاً چون یک نفر سکس ورکر بوده، صرفاً چون طرف اسکورت بوده، صرفاً چون مثلا یه مدت قرص‌هایی مصرف می‌کرده، قرص اعصاب بوده یا مربوط به دیسوردرش، پس ارزش این رو نداره که ما خیلی راجبش تحقیق کنیم. به خاطر یکی از همون دلایل جونش رو از دست داده. یعنی واقعاً توی پرونده شنن آدم به وضوح می‌بینه که پلیس فقط می‌خواد سر و ته قضیه رو هم بیاره و اصلا نمی‌خواد پرونده شنن رو تبدیل بکنه به قتل. و مردم تمام مدت دارن توی فضای مجازی این رو پست میکنن یا راجبش صحبت میکنن که اگر شنن اسکورت نبود بازم پلیس همینجوری راجبش رفتار میکرد. در واقع پلیس مدعیه که شنن دچار یک بحران روانی شده و همراه با مصرف مواد مخدر توی تاریکی شب گم شده، مثلا پنیک اتک بهش دست داده یا هر چی و از دنیا رفته. ولی خب خانواده شنن خریدار همچین حرفی نبودن. برای همین یک دکتری رو استخدام کردن به اسم دکتر مایکل بادن که بیاد و کالبدشکافی خصوصی انجام بده. این دکتر بعد از بررسی جسد شنن میگه که نشونه‌هایی از خفگی عمدی روی جسد شنن مشاهده میشه و چطوره که پزشکی که واسه پلیس داره کار میکنه این موضوع رو ندیده یا دیده، نگفته یا گفته پلیس نخواسته ثبت کنه یا چی. گزارش دکتر مایکل رو گوش کنید. میگه که استخون گردن شنن شکسته و یک سوراخ‌های روی استخون گردن شنن به وجود اومده که معمولاً در موارد خفگی این سوراخ‌ها روی استخون به وجود میاد. این دکتر میگه هیچ مدرکی وجود نداره که نشون بده خفگی طبیعی برای این دختر به وجود اومده، نشون بده که مثلا بیماری داشته به خاطر مصرف مواد مخدر از دنیا رفته. میگه شواهد از روی بدن کاملاً این رو داره به ما میگه که قتل براش
براش اتفاق افتاده. اما پلیس رسما هنوز مرگ رو یک حادثه نوشته اعلام کرده و میگه که برای اینکه بگیم شنن به قتل رسیده مدرک کافی وجود نداره. نمیدونم چه مدرکی پلیس میخواد. مثلا شنن باید یهو زنده شه، خودش ظهور کنه، برگرده بگه آره یکی منو کشته بعد دوباره بمیره. پلیس فقط اینجوری قانع میشه. نکته عجیب بعدی اینه که جسد شنن رو به بالا یعنی رو به بالا بود جسدش، در حالی که بیشتر قربانی هایی که غرق شدن، اوکی مگه نمیگید افتاده تو آب خودش غرق شده، صورتشون رو به پایینه نه رو به بالا. حتی اگه عمق آب بیشتر هم باشه بازم این حالت غیر عادیه. در حال حاضر رکس متهم به 3 قتله، همونطوری که بهتون گفتم، به خاطر اینکه فعلا دی ان ایش روی بدن اون 3 قربانی پیدا شده، بدن میگن، ملیسا و امبر. و خب هنوز نتونستن با مدرک دی ان ای به قتل مورین ربطش بدن. اما خب همه الگوها یکسانه دیگه. یه خبر ناراحت کننده دیگه هم دارم. توی سال 2016 خواهر شنن توی یک اپیزود روانپریشی اسکیزوفرنیک به مادرشون حمله میکنه و مادرشون یکی از فعالترین عضوهای خانواده بود در جریان پیگیری پرونده شنن. به مادرشون حمله میکنه و با صدها ضربه چاقو مادرش رو میکشه و نه تنها اون بلکه با یک کپسول آتش نشانی هم کلی ضربه میزنه. اسم خواهر شنن سارا بود. سارا رو به 25 سال تا حبس ابد زندان محکوم میکنن. ولی خب خیلی ها دارن از خودشون میپرسن اگر شنن گم نشده بود آیا باز همچنین فاجعه ای رخ میداد؟ چقدر این خانواده تحت فشار روحی روانی بودن که یکی از اعضای این خانواده به چنین فروپاشی روانی رسیده و چنین بلایی رو سر مادر خانواده آورده. و اما برسیم به یک چهره آشنا که ما اوایل پرونده به عنوان مظنون ازش صحبت کردیم. همون رئیس پلیس بدنام جیمز، همونی که چیزهای مشکوکی توی ماشینش پیدا شد. خیلی ها معتقدن که جیمز با رکس در ارتباط بوده. گزارش هایی هست که این 2 نفر توی بعضی از مکانهای عمومی همو ملاقات میکردن. توی یه سری از اون مهمونی‌های یواشکی همو دیده بودن. ولی خب نه جیمز زیر بار میره نه رکس. رکس همچنان ادعای بیگناهی کرده، دادگاهاش در جریانه. در حال حاضر 61 سالشه، به قتل 7 زن متهمه ولی برای 3 تاش مدرک دی ان ای پیدا کردن. توی زندانه تا دادگاهاش تموم شه ببینیم چه حکمی بهش میدن و امکان گذاشتن وثیقه هم نداره. مثل همیشه هر آپدیتی در رابطه با این قاتل، در رابطه با حکمی که میگیره به وجود بیاد من حتما براتون میام و آپدیت میکنم همه چیو. قبل از اینکه با هم خداحافظی کنیم چند لحظه راجع به مقتولینمون صحبت کنیم. به یاد تمام زنانی که زندگیشون نادیده گرفته شد، داستانشون تحقیر شد و حقیقتشون دفن شد. اما یک اتفاق تلخ حقیقت دفن شده رو برملا کرد و قاتل نتونست برای همیشه از زیر این جنایت ها فرار کنه. یادشون زنده و گرامی. مرسی که تا اینجا با من همراه بودید. اگر که هنوز چنل رو سابسکرایب نکردید میتونید از زیر همین ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله کنارش رو روشن کنید. وقتی من ویدیو جدید میذارم زودتر از همه ازش مطلع میشید. ممنون بابت تمام لایکاتون، ممنون بابت کامنتاتون. و یک خبر نسبتاً مثبت رو نگه داشتم که اینجا بهتون بگم. اون سگر یادتون هست؟ بلو، قربونش برم من. بلو فداش بشم منه، به خاطر اینکه بلو نقش خیلی مهمی توی این تحقیقات داشت و بالاخره توسط اداره پلیس تقدیر کردن ازش. براش یک مراسم تقدیری گرفتن، بهش به خاطر خدماتی که ارائه داده مدال دادن. قربونش برم، بهش جایزه بدید، تریت بدید. نکته زیبای دیگه این پرونده که حالا انقدر همه چیز تلخ و سنگین بود، گفتم اینا رو بگم از ذره بشوره ببره، اینه که خانواده خیلی از قربانی ها با وجود تمام دردهایی که کشیدن به هم نزدیک شدن و تبدیل شدن به حامی همدیگه، تبدیل شدن به دوستهای خوب، مدام با هم در ارتباطن، تبدیل شدن به آدمهایی که همشون با هم دارن برای عدالت میجنگن. ولی خودمونیم و عجب پرونده‌ای بود، نفسگیر بود واقعا. کاور کردنش یه طرف واقعا نفسگیر و سخت و پیچیده بود، اسکریپت اوکی کردن یه طرف دیگه. یعنی عرق منو این پرونده در آورد و من 1-2 هفته نیست درگیر کاور کردن این پرونده‌ام. یادم نیست چند نفر از شماها این پرونده رو
گفته بودید یا نه؟ یادم چند تاتون درخواست داده بودید یا شاید دارم اشتباه میکنم، نمیدونم. ولی خب جزو اون پرونده هایی بود که توی فولدر کیسایی که باید برم سراغشون گذاشته بودم. هی هر از گاهی میرفتم میخوندم، دوباره آپدیتش میکردم. الانم خب هنوز حکم رکس مشخص نیست، ولی دیگه طاقت نیاوردم که براتون کاورش نکنم. خیلی واقعا پرونده عجیب و سنگینی بود. داستانی که با جیغ و تماس‌های وحشتناک 911 شروع شد و بعد با کشف 11 تا جسد توی باتلاق‌های لانگ آیلند ادامه پیدا کرد. تموم که هنوز تموم نشده. مردی که سالها به عنوان یک معمار موفق بین مردم داشت زندگی میکرد، خانواده داشت، کلی پروژه اجرا کرده بود، همه میگفتن چقدر این مرد نمیدونم فلان و بیساره، اما پشت اون ظاهر محترمانه یک ذهن مریض، یک ذهن شکارچی بیمار پنهان شده بود. و گایز اون تیکه پیتزا خیلی برام مهم بود. الان میدونم وجدانن چون من شیکمو هم فکر میکنیم پیتزا برام جالبه. نه واقعا بحث جالب بود دیگه، اذیت نکنین. حالا شاید یه ذرهش به خاطر شیکمو بودن من باشه، مثلا 20% شاید خب به خاطر شیکمو بودن من اون بخش پیتزاش برام خیلی جالب بود، ولی 80% به خاطر اینکه اگه اون پیتزا رو تیکه پیتزا رو پیدا نمی‌کردن خب واقعا نمیتونستن دی ان ای از رکس بگیرن. و یه چیزو بهتون بگم، وقتی که داشتم اسکریپت اوکی میکردم و تماس 911 شنن رو چند بار گوش دادم، اصلا دیگه به بعدش تا حتی همین امروز که در حال کاور کردم بودم، یه جاهایی همش اون تماسش با 911، اون صحبت‌هایی که کرده بود، اون تماس عجیب صداش تو گوشم بود. و الان یه حسی دارم که ذره دلم گرفته الان که پرونده تموم شده. حالا نه فقط برای شنن، برای تمام قربانی‌هایی که در دنیای جنایت صرفاً چون اسکورت یا سکس ورکر بودن کسی بهشون اهمیت نداده. همه حالتی هن که خودش رفته، خودش میخواسته قربانیشو، خودش میدونسته داشته کار پر ریسکی میکرده. انگار یک شخصی که سکس ورکره خودش داره انتخاب میکنه که خب باشه من دارم این کارو انجام میدم که بعد بمیرم. نه، هیچکس مستحق اینجوری مردن نیست، هیچکس مستحق فراموش شدن نیست. و باز نکته‌ای که من خودم ریختم پشمام مونده اینه که این پرونده توی سالهای جدید اتفاق افتاده و هنوز هم ما اون دیدگاه‌های قدیمی حال به همزن اینا رو میبینیم از پلیس، از جامعه. سکس ورکر بوده، اسکورت بوده، خودش خواسته، خودش رفته، میخواست سکس ورکر نشه. anyway اینم از پرونده امروز. خیلی سنگین بود، من گشنم شده. رسیدیم به تایم نهار. به جان خودم من الان میرم پیتزا اوردر میدم. اینقدر پیتزا کردم گشنم شد. یکی دو تا خاطره میخواستم براتون تعریف کنم ولی بدنم نمیکشه، گشنمه. این گوشواره هم دیگه داره گوشمو اذیت میکنه. چه مسخره بود. یعنی خوشگله ها، ولی بعد از چند ساعت گوشمو داره درد میاره. نباید اینجوری باشی، تو باید کامفورتبل باشی. ریدین با این پروداکت درست کردناتون. خوبه من چیز نمی کنم، از این ریویو نمیدم به مثلا محصولات مختلف. مثلا یارو با 1000 ذوق و شوق محصولشو واسه من میفرسته و من مثلا میذارم تو گوشم میگم 0 از 10 ریدین با این محصولتون. نه نمیخوام. یعنی سهام یارو یهو فورت میافت. هر کسی برای یه کاری خوبه عزیزان من برای ریویو دادن زیاد از حد صادقم. آره رو من واسه ریویو دادن حساب نکنید مگر اینکه محصولاتتون واقعا خیلی خوب باشه. دمتون گرم تا اینجا همراه بودید. به زودی با یه پرونده جدید دیگه میام سراغتون. خیلی از خودتون مراقبت کنید. دوستتون دارم. تا پرونده بعدی.